یه روزی که این در اقتصاد ما به دنیا باز بشه، یا این تالنت پوله آماده است فشنگش توی خشابشه، شمشیرش تیزه، یا خشابش خالیه، شمشیرش هم نمیبره. آخ یه اپیزود الان میخوایم ضبط کنیم که کلمه ریحون توش کم احتمالاً نمیاد. محمد سمیعی، من و محمد تو ریحون با هم دیگه کار میکردیم. محمد مارکتینگ لید ریحون بود. چطوری میشه یه چراغ روشن کرد؟ حتی یه دونه هم بتونی چراغ روشن کنی، چون سوال واقعا الان امید واژه‌ایه که خیلی کم رنگ شده. هدف اینه که یه پلتفرمی درست بکنی که بتونی شرکت‌های خارجی و بین‌المللی رو وصل کنی به نیروی کار ارزان در داخل ایران. شبیه همون مهاجرت میمونه دیگه، یعنی تو از نیروی داخل کشورت داری برای خود کشورت هم استفاده نمی‌کنی. همین الانش بین 200 تا 600 هزار دلار داره ماهیانه این بیزینس پیمنت رو انجام میده، ولی خب نمیتونه خیلی سر صدا کنه به خاطر همه این داستانایی که گفتیم. قیافه جاب مارکت داره عوض میشه، قیافه کار داره عوض میشه. جوبیل علاقه‌مند تو پادکست هم میگفت استارتاپ ها الان سنتی ان. تو تجربه خود من و حالا این شکایتی که اتفاق افتاد، چیه قضیه این شکایته؟ NDA هایی که داره بسته میشه هولدینگ به هولدینگه. بعد خب بابا طرف خب داره کار میکنه، میخواد پول در بیاره، مجبور اون امضا بکنه. یه بار توی اون مصاحبه که داشتیم با من، تو ازم پرسیدی به نظر تو کار حرفه‌ای یعنی چی؟ این خیلی تو ذهنم بولد موند. هر جا هم که رفتم داشتم تیم میساختم، این سوالو میپرسیدم. کار حرفه‌ای یا حرفه‌ای کار کردن اینه که تو خب چرا میگی اینقدر بند و بساط داره؟ به خاطر 2 میکروفون و دوربین و اینا میگی؟ آخه میگم تو مثلا وقتی میبینی اپیزودهای طبقه 16 رو، خب به نظر بیاد حالا 2 نفر احتمالاً دارن حالا یه زوم کالی ویدیویی چیزی دارن با هم دیگه میرن، ولی اینکه اون پشتش داره چه اتفاقاتی میفته رو واسه هم یه ذره جالب بود دیگه. یعنی نور و ستاپ و خیلی حرفه‌ای داری میری جلو. و میگم مثل ریحون اون زمانا ما مثلا یه سفارش آنلاین غذا که اتفاق میافتاد، ملت فکر می‌کردن حالا 2 تا دکمه زدن و 2 تا غذا اضافه کردن، حالا یه پیمنت و غذا بیاد دیگه برسه دستشون. ولی آخ یه اپیزود الان می‌خوایم ضبط کنیم که کلمه ریحون توش کم احتمالاً نمیاد. نه میخوای احتمالاً زیادش نکنیم. من دیگه دارم سعی می‌کنم فراموشش کنم. البته فراموش که چرا که نه، یعنی به خاطر اینکه اتفاقا باحال‌ترین اتفاقایی که میفته که تو ازش میتونی درس بگیری و بعد رفلکت کنی از همون جاها میاد دیگه. یعنی به نظر من تکرارش خیلی چیز بدی هم نیست. ولی محمد سمیعی، من و محمد تو ریحون با هم دیگه کار میکردیم. محمد مارکتینگ لید ریحون بود و حتی بعد از اینکه من از ایران اومدم بیرون تو همچنان بودی. تو حتی توی مرج چیلیوری هم بودی، وقتی یعنی ادامه به انتقال به چیلیوری هم بودی. رفتی تو چیلیوری؟ ببین نه، تو چیلیوری نرفتم. اون زمان تیم مارکتینگ چیلیوری بیشتر موند. ولی اون زمانی که تو رفتی، یعنی اصلا داستانش رو بخوایم ببینیم، تو زمانی که من اومدم حالا با تو مصاحبه کردم هایر شدم اونجا، تو 6 ماه بعدش فکر کنم رفتی کانادا. بعد تو این 6 ماه هر چی دم دستت بود ریختی رو سر من. بعد منم اینجوری بودم، مثلا یه جوون 24-5 ساله بودم، خیلی مثلا از بیرون استارتاپ و مثلا فضای اکوسیستم و استارتاپ 4 تا استارتاپ ویکند رفته بودیم. بعد همیشه میگفتیم چقدر باحال و کولن این استارتاپا. آرزوی اینو داشتم که بیام توی یکی از این در واقع استارتاپا کار بکنم. قبل از اون مثلا توی یه آژانس دیجیتال مارکتینگ بودم. حالا بگذریم از این که چی شد اصلا اومدم توی ریحون، تو اون فضای کول و شلوغ ریحون. یعنی من در اون طبقه 11 رو که باز کردم دیدم یه مثلا آدمی که استایل گنگی هم داره روی یکی از این مبلا گلش کرده با یه لپتاپ جلوش. تو نگو فاندر ریحون تو بودی. خیلی جذاب. گنگ چرا؟ آخه فکر میکردم میام توی مثلا یه استارتاپ احتمالاً کوچ الواره و نمیتونم مثلا خیلی شیک و ترتمیز و مثلا استایل با کلاس و اینا. نه اینکه با کلاس نبود ولی خیلی کول بود. بعد ولی خب خیلی فضای جذابی بود، کلی یاد گرفتم. مثلا کار با ایجنسی ها و اپ اینستال کمپین ها و سگمنتیشن و اصلا اون اتوماسیونی که اون زمان فکر کنم اصلا به این معنی وجود نداشت. من اومدم دیدم یه چیزی هست به اسم اینترکام، بعد خود فکر کنم آورده بودیش و همه این کارا رو چی بهش میگن، اون لرن بای دوینگ برای من اتفاق افتاد و به نظرم یه فرصتی بود که اسمشو بذاریم شانس، نمیدونم، یا هر چیزی که نصیب من شد و
خیلی ازش یاد گرفتم. خلاصه خودت رفتی و آره منم دیگه حالا خورد به مرجر چیلیبری و ریحون و متاسفانه حالا اون اتفاقات افتاد. ریحون الان فکر کنم معروفتر از دوران قبل که مثلا ما داشتیم روش کار می‌کردیم، ولی فکر کنم ببین حالا یعنی تو هم پس حالا که یه همچین تجربه ای رو داشتی شاید خیلی راحت‌تر مثلا بتونی از این زاویه نگاه بکنی که چقدر توی ایران تو اون بازه زمانی استارتاپ زدن، مخصوصا مثلا شاید مثلا با ما افرادی که یه مقداری هم تجربه‌های اولیه‌مونو، من اصلا حالا اسمش نمیذارم بیرون از ایران چون منم تمام اینترنت و اینا رو برای با ایران یاد گرفتم دیگه، ولی این که سطح لول تجربه بچه‌ها توی اون بازه زمانی تقریبا همه چی رو باید از اول، انگار مثلا یه دانشگاه جدیدیه که تمام این طولا رو باید برای اولین بار یاد بگیری. میدونی یعنی نه تنها تو داری با تمام مشکلات کشور و امکاناتی که نداره داری دست و پنجه نرم می‌کنی، داری یه کار جدیدی توی ایران داری می‌کنی، یه ایده جدیدی داری میاری، بلکه گرفتن آدم و استخدام کردن تالنت و آدمایی که می‌خوای بگیری که تو بتونن با تمام اون طولا و اینا هم آشنا باشن. ملت تازه الان مثلا دارن میرن کلاس‌های گوگل ادز، میدونی، ولی تو اون بازه زمانی بخوای همه اینا رو آدماش هم پیدا بکنی و بعد ترینشون بکنی، یعنی تو داری میگی که چقدر ببین سر من کار ریخته بود، پس من بهتون میگم چقدر سر من کار ریخته بود، پس میدونی واسه همین آره آره ببین جذابی بود. ببین آره خیلی جذاب بود، حداقل برای اون مثلا بچه‌هایی که توی ریحون بودیم و فکر کنم خیلی از استارتاپات اون زمان همچین تجربه ای رو داشتن و مثلا اون بچه‌های نسل ما، مخصوصا مثلا من نسل بچه‌هایی که تازه از دانشگاه مثلا یه MBA گرفته بودن، بعد دنبال یه تجربه کاری بودن، بعد تازه فضای استارتاپی داغ شده بود، استارتاپ ویکندا بودن. این چیزی بود که کمیاب، یعنی تازه بود، خیلی نو بود و چیزی که الان به نظرم بچه‌های مثلا 24-5 ساله دیگه خیلی کمتر می‌بینن به واسطه اتفاقاتی که توی کشور افتاد و از سال حالا 98 شروع شد تا به الان رسید و اون تب و تاب استارتاپی دیگه بعد از اون اتفاقات سال 98 و اینها دیگه دیده نشد، یعنی حداقل من ندیدم و برای همین میگم یه فرصت یا یه شانسی بود برای مثلا من و امثال من. فکر کنم مگه چند درصد احتمال این وجود داره که مثلا اون زمان بود که تازه یونانی‌ها اومده بودن اینوست کرده بودن دیگه. فکر کن مثلا یه کسی مثل خود تو، مثل آنتونی، مثل بابک، خب کسایی که تجربه داشتن، دنیا رو دیده بودن، بعد بازی رو میدونستن زمین بازی چه شکلیه و بیان اینا رو مثلا به تو هم منتقل بکنن و تو بتونی همینطور که انجام میدی یاد بگیری. یعنی این کانسپت learn by doing واقعا خیلی پررنگ بود و اصلا این شد که خود من یه تغییرات بنیادی اصلا توی دیدگاه هم توی کار اصلا برام از اونجا شروع شده، اتفاق افتاد. حالا شاید نمیدونم برات جالب باشه یا نه، مثلا برات تعریف کردم فکر کنم 6 ماه یا 7 ماه یا یه سال بعد از این که کل مثلا فرآیند مارکتینگ اومد سمت من، انقدر فشار زیاد بود. حالا میفهمم فشار سمت تو هم خیلی زیاد بود، حالا شاید اون زمان اصلا شکلش طور دیگه بود، خیلی هم نمیخوام واردش بشم. من یه شب خواب دیدم واقعیتش دیدم سهیل دست انداخته تو شکم منو داره پاره میکنه و خون داره فواره میکنه و از تو دلش یه دونه مروارید میاد بیرون. این خوابه مثل یه چیش میگن خیلی واضحه برام و تعبیرش برای من این بودش که اون دردی که تجربه کردم تو اون بره از زمان به واسطه اون حجم از فشار کاری، یک شکوفایی انگار توی من به وجود آورد. حالا نمیخوام بگم من خیلی آدم خفنی میدونم، واقعا اینجوری نیست، ولی اون اتفاقه واسه من افتاد توی اون حجم از فشار کاری و خب باجت بود، بعد تو میتونستی تست کنی، کانالهای مختلف رو امتحان کنی، بعد فکر کنم من شروع کردم تیم ساختن. یعنی اصلا این تجربه خیلی خفن بود، تو بتونی هایر کنی آدما رو، بعد آدما رو جمع کنی، بعد آدما رو یه جوری اون درسایی که یاد گرفته بودی توی حالا MBA که خونده بودی بیای اینا رو اجراش کنی توی یک فضای عملیاتی. به نظرم خیلی تجربه یونیکی بود. محمد تو چیزتو میگی که تو قبل از اینکه اصلا بیای ریحون پیش ما، قبلش چی کار داشتی میکردی، بعد اومدی ریحون، بعدش از اون موقع تا الان به چه کاری داری مشغولی؟ یه آپدیت به اون بده چه خبر، چون منم از موقعی که از یه
چند سال شده الان؟ یه 7 8 10 سال شده من از ایران زدم 7-8 سالشون. آره و آره الان خیلی وقت خبرم ندارم ازت. ببین داستان من که خیلی اگه بخوام خیلی برگردیم عقب، فکر کنم مثلا طرفای سال 93 یا 94 بود که من سال مثلا اول دوم دانشگاه بودم، داشتم MBA میخوندم. بعد وضعیت مالی خیلی مثلا مناسبی نداشتم، دنبال این بودم که یه کاری پیدا بکنم فقط پول در بیارم. یعنی خیلی مثلا روک بخوام بگم مثلا ته کارتم شاید 20,000 تومان بود، خیلی خنده داره اون زمان. بعد دنبال این بودم که یه کاری جور کنم و مثلا پول در بیارم و اینها، اصلا حتی ربطم نداشته باشه به درسی که خوندم، ولی خیلی سنگینه برای یه کسی که مثلا توی محیط آکادمیک رفته، مثلا کنکور خونده، بعد مثلا رتبه‌های بالا بوده، بعد یه دانشگاه مثلا اسم و رسمیات داره درس میخونه، بره هر کاری که بخواد مثلا در واقع یه کاری بکنه که پول در بیاره. با فروختن بیمه عمر شروع کردم. یعنی من سال 93 بیمه عمر میفروختم و خیلی جالب بود. یعنی اولین بیمه هم که رفتم پرزنت کردم، یعنی اونجا فروش یاد گرفتم. نمیدونم حالا چقدر این برای بقیه اتفاق افتاده نه، ولی این قدرت فروختنه بعدا خیلی به کار من اومد تو کار. خلاصه یه ذره عذاب و گل خودم رو در آوردم. همین وسط ها بود که دیگه فارغ التحصیل شدم و رفتم یکی از شرکت های یکی از این وست کمپانی ها که کانتنت پرووایدر ایرانسل بودن به اسم مبنا. این زمان اون زمانه بود که تو ریحون رو ستاپ کرده بودی و مثلا یه چند تا تک استارتاپ کمپانی اومده بودن بالا، یعنی میشناختیم مثلا ریحون چیه، اسنپ تازه اومده بود، اسنپ فود تازه اومده بود، فیلیمو فکر کنم مثلا خیلی اولاش بود و اینها. خلاصه یه 2 سالی اونجا بودم و بازی کردم. همین هول و هوش بود با 2 تا از دوستام که اونا مارکتینگی بودن، حتی می‌خواستیم یه استارتاپ بیاریم بالا. کله بود، قرمه سبزی میداد، بعد خیلی جذاب بود واقعا، اصلا وایب خیلی باحالی داشت. اینکه مثلا یه وبسایت بزنیم، یه اپلیکیشن بزنیم اونها. می‌خواستیم یه چیزی مثل فیلیمو مثلا ترکیبش با IMDb همچین چیزی رو می‌خواستیم بیاریم بالا. بعدش بیزنس مدل درست کردیم، بعد وای فریم زدیم. اون زمان با این نرم افزاری بود فکر کنم به اسم آژر شروع کردیم وای فریم درست کردن. صفحاتش چیه، مثلا اینجا جای ادورتایزمنتش باشه و فلان و این صحبت‌ها. حالا بگذاریم که یه 7-8 ماه روش کار کردیم و اصلا ادامهش ندادیم. اینکه ادامهش ندادیم من به نظرم یکی از دلایلش این بود که ستامون مارکتینگی بودیم. مثلا اینکه اون زمان خیلی مثلا یه پادکست مثل طبقه 16 نبود بیاد بگه آقا تو میخوای یه وب یه اپی بزنی، مثلا باید کوفاندری داشته باشی، مثلا دیولپر باشه، تک باشه، فلان باشه. این وسطا بود که وارد حالا آژانس دیجیتال مارکتینگ شدم و اونجا یه مدتی کار کردم. همین وسطا بود که از HR ریحون بهم یه پیام دادن تو لینکدین که یه مارکتینگ اسپشیالیست می‌خوایم و بعد منم خیلی اکسایتد شدم و همون اتفاقی افتاد که اومدم طبقه 11 برج الوند. بعد با تو صحبت کردم، فکر کنم نمیدونم خود یادت هست یا نه، یه نیم ساعت صحبت کردیم. بعد تو گفتی اینجا ما تک کمپانی نیستیم، ما مارکتینگ کمپانی هستیم. بعد من اینجوری بودم که آجی این چی میگه، مارکتینگ کمپانی و تک کمپانی و اینا فرقش اصلا چی هست؟ بعد دیگه نمیدونم حالا یا حال کردی با من یا من مثلا خیلی خوب پرزنت کردم خودم و مثلا فروختم تو اون قضیه. این شد که رسیدم به ریحون و بعد حالا اون همه اون اتفاقاتی که خیلی نمیخوام به ازم بازش کنیم، اگه دوست داشتی البته بازش بکنیم، خورد به مرجن اکوزیشن چیلیوری و من جوین کشمون شدم. یعنی اون تیم در واقع چیلیوری بیشتر بود، حالا نمیدونم دلیلش واقعا چی بود. یه مرج نتورک و تخفیفات اتفاق افتاد، بعد یه مرج ریحون چیلیوری اتفاق افتاد و من با محمد قائم پناه و کشمون شروع کردم که اگه یاد باشه اصلا اون زمانا تو بدرموت که یا ترایب سابقو زدی با همدیگه یه گپی زدیم و اصلا از اون پروداکت استفاده کردیم، چون تایپ مارکتینگ کشمون خیلی کامیونیتی بیسد بود اصلا. و دیگه حالا بعدش هم رفتم اسنپ و بعدش هم رفتم یکی از شرکت‌های زیر مجموعه گروه صنعتی گلرنگ. تقریبا میشه گفت 2 روز قبل از جنگ بود از اونجا اومدم بیرون و بنا به دلایلی و اتفاقاتی و یعنی در واقع خیلی موضوع حالا کالچر فیت بودن و اون فرهنگ سازمانی و اینها که خیلی مدله به من نمیخورد. یعنی
به هر دلیلی اومدم بیرون و 2 روز بعدش هم جنگ شد و تا رسیدم به الان. من خیلی فست فوروارد گفتم سهیل. چقدرم کار عوض کردی از اون موقع تا الان، یعنی فکر کنم 4-5 تا تغییر کمپانی داشتی. این البته دنیای استارتاپ همینه ها، دنیای استارتاپ همینه، یعنی تو هی داری هم موقعیت‌های مختلف، هم فرهنگ‌های مختلف، هم کالچرهای مختلف رو داری تجربه می‌کنی. خب پس تو توی اون شرکتی که زیر مجموعه گلرنگ بود و خیلی زود ازش اومدی بیرون، چون من فکر می‌کردم تو به امروز اون تویی. آره ببین من 2 روز 2 روز قبل از جنگ از اونجا اومدم بیرون و به این واقعیتش خیلی اتفاقات باعث میشه که تو توی یه کمپانی بمونی یا نمونی، یعنی انتخاب بکنی که من یه جایی باشم یا نباشم. به مثلا ممکنه اون حالا آدمایی که باهاشون کار میکنی، اون فرهنگ سازمانیه، ممکنه پول باشه، ممکنه فضای صنعت باشه، ممکنه آفرهای مختلف باشه، هر چیزی ممکنه تو انتخاب بکنی که اوکی من الان یه جایی بمونم یا نمونم. و برمیگرده به اینکه تو توی حالا اون زنجیره ارزشی که داری چیا برات مهمه. احتمالاً برات مثلا پول پررنگ‌تره، برات مثلا رسپکت خیلی مهمتره، برات نمیدونم فست گروینگ بودن مهمتره، برای تو کدومش بود؟ استوریز. به واقعیتش یکی از مهمترین چیزا واسه من تا چند سال پیش سرمایه‌گذاری تو طلا همیشه با دردسرای زیادی همراه بود. نگهداری فیزیکی طلا کار ساده‌ای نبود، نگرانی بابت دزدیدنش و گم شدنش همیشه وجود داشت و اگه سراغ طلای زینتی می‌رفتی باید هزینه اجرت و مهلت‌های بالای اونم به جون می‌خریدی. اما امروز با ملی گلد این داستان کاملا تغییر کرده. ملی گلد یه پلتفرم قانونی و مطمئن برای خرید و فروش آنلاین طلای آب شده است که به شما امکان میده در هر ساعت از شبانه روز به صورت کاملا آنلاین و بدون نیاز به مراجعه حضوری معامله طلا انجام بدین. خرید و فروش در ملی گلد بدون اجرت و مالیات انجام میشه و تنها 0.5% کارمزد داره که جزو پایین‌ترین نرخ‌ها تو بازاره. طلای خریداری شده شما در صندوق امانات بانکی معتبر نگهداری میشه و اگه مایل باشید امکان تحویل فیزیکی طلا هم وجود داره بدون نیاز به هماهنگی قبلی و با مشاهده مشخصات دقیق قطعه طلا قبل از تحویل. فرآیند ثبت نام و اعراض هویت هم به صورت سریع و کمتر از 2 دقیقه بیشتر زمان نمیبره. اگه به دنبال یه روش ساده، امن و کم هزینه برای سرمایه‌گذاری تو طلا هستین، ملی گلد یکی از بهترین انتخابای موجود تو بازار امروزه. برای شروع کافیه به milligold.com بری و اولین خرید خود رو فقط با چند تا کلیک انجام بدی. یکی از مهمترین چیزا واسه من اینه که تو اگه یه کاری رو قرار انجام بدی، یعنی ریسپانسیبل یه موضوع باشی، اختیارات اون هم داشته باشی. یعنی به قول این پادکست سیکر من داشتم گوش میدادم، میگفت مثلا تو ایران وزرا حالا این شاید سیاسی بشه خیلی هم واردش نشیم، یه آدمایی هستن اختیارات دارن، مسئولیت با اونا نیست. یه سری آدم هستن مسئولیت دارن اختیارات ندارن. میدونی یعنی یه جاهایی انگار مثلا حالا من نمیخوام به کمپانی خاصی اشاره بکنم چون پرسیدی چیا برات مهمه. برای من مهمه اینه که اگه تو مثلا مسئول و پاسخگوی به یه چیزی هستی در واقع اختیاراتشو داشته باشی. یک این. دو، ببین سوال، یه بار توی اون مصاحبه که داشتیم با من این خیلی تو ذهنم بولد موند، بازم نمیدونم خودت یادت هست یا نه، ولی من اینو هر جام که رفتم مثلا داشتم تیم میساختم و هایر میکردم این سوالو میپرسیدم. تو ازم پرسیدی که محمد به نظر تو کار حرفه‌ای یعنی چی؟ ببین من خیلی جواب دادم، گفتم مثلا مسئول باشه به کاری که میکنه، یا مثلا به تایمی که برای کار هست احترام بذاره، با نظم بیاد، با نظم بره، خوب پرفورم کنه، خروجی داشته باشه. همه اینا رو گفتم، هر چیزی که به ذهنم میومده گفتم. گفتی همه اینا اوکیه، ولی به نظر من کار حرفه‌ای یا حرفه‌ای کار کردن اینه که تو تمرکزت روی کار خودت باشه تا کار دیگران. و این خیلی تو ذهن من چسبید. یه جاهایی تو میری کار میکنی که تمرکزت روی کار خودت نیست یا تمرکز دیگران روی کار توه، در صورتی که تو به اون کار پاسخگویی. خب این برای من یکی دیگه از فاکتورهای مهمه تو کار. خلاصه یعنی همه این مجموعه ها و اون چیزایی که آقا پول ممکنه برای تو مهم باشه، برای من پول مهمه تو به آنست، همه اینها ممکنه به تو یک فیدی بدن که تو الان تصمیم بگیری مثلا توی کمپانی وارد بشی یا اصلا خارج بشی. و
این شد که من 2 روز قبل از جنگ از در واقع اون جایی که کار میکردم خارج شدم و 2 روز بعدش جنگ شد. لیترالی من مثلا آهار بودم با یه سری در واقع از دوستامون اطراف تهران یه جایی رو گرفته بودیم، رفتیم یه ذره ریلکس کنیم و اینها. واقعا جمعه صبحش بیدار شدیم دیدیم جنگ شده و تو اون 12 روز که نمیدونستیم 12 روزه، 1 ماهه، 6 ماهه، 1 ساله، 2 ساله و اون تهش مشخص نبود. خب تو به خیلی چیزا فکر میکنی، مثلا به زندگیت فکر میکنی، به کارت فکر میکنی، به جونت فکر میکنی، به خانوادت فکر میکنی چی میشه. اصلا تجربه بود که تا حالا نکرده بودیم و ندیده بودیمش و اصلا نمیدونستیم چه شکلیه. آخه قیافش هم جدید بود، میدونی، یعنی اصلا این تیپ آره. جنگ هم که ما داشتیم میدیدیم تو کره زمین، اما موقعی که ما به دنیا اومدیم همچین جنگی ندیده بودیم که کلا اصلا وایسی تلویزیون اعلام کنه موشک زدن 4 ساعت یه قراره میرسه، بعد تلویزیون روشنه داره آسمون اونا رو نشون میده، وایسادی ببینید چی تو آسمون میاد. یعنی یکم هم این همه تو زندگیت کال آف دیوتی و اینا زدی، هیچ کدومش قیافش اینجوری نبود، میدونی. اصلا یه جنگ نمیدونم، هم فیلم بود، هم کمدی بود، هم نمیدونم جدی بود، هم ترسناک بود، هم همه نوع احساسی رو ما تجربه کردیم، میدونی کلا. یعنی اصلا آره. ما ایرانی‌ها هر نوع، من اصلا واقعا دیگه نمیدونم بعدنم چجوری داره کلا نسبت به مسائل ریاکشن نشون میده، میدونی. من اصلا الان دیگه نمیدونم استرس یعنی چی، نمیدونم ترس یعنی چی، نمیدونم خوشحالی یعنی چی، نمیدونم اکسایتمنت و حس هیجان یعنی چی. یه جوری همه اینا تو هم قاطیه که من اصلا دیگه واقعا بدنم بریده، چه برسه به شماهایی که حالا داخل ایران بودین. آره ببین سهیل، واقعا همینی که میگی، یعنی تجربهش اصلا نمیدونستیم چه شکلیه. یعنی شاید مثلا 4 تا فیلم جنگی میدیدیم میگفتیم خب اوکی مثلا یه خط مقدمی هست، یه سری آدم میرن اونجا آرپیجی میگیرن دستشون و اینا، ولی اینکه واقعا یهو یه بمبی بخوره بعد خونه بلرزه، اینو این شکلیشو ندیده بودیم. خیلی عجیب بود. یعنی هنوزم که هنوزه اون تروما با همون هست. یعنی خیلی از آدم‌ها هنوز که هنوزه شبا که میخوابن با استرس میخوابن، بعد با اخبار جنگ میخوابن، بعد صبح که بیدار میشن اخبار رو چک میکنن، بعد استرس تو وجودمون هست، نمیتونیم انکارش بکنیم. یعنی یه آسیبیه که واقعا دیدیم و اینکه حالا این آسیبه رو چجوری باش کنار بیایم، این خودش یه نکته‌ایه. من همیشه مثلا به همسرم میگفتم احتمال اینکه آسیب جانی ما ببینیم توی این جنگ خیلی کمتر از آسیب روانیه که میگیریم، چون خب اون بالاخره مثلا یه سری نقاط رو میزنه که مثلا اگه تو بدونی یه فاصله از اون نقاط داری، احتمال مثلا یه بخوای مثلا با آمار احتمالات بری، ولی این روانه که جدا نیافتاده که، یعنی روانه که دور نیست که تو سوشال مدیا رو باز میکنی انواع اقسام خبرها رو میشنوی. خلاصه نمیدونستیم چی میشه تا حالا اون موضوع آتش بس اتفاق افتاد و تا الانی که هنوز موضوع بازه، انواع اقسام اتفاقات میاد. و یعنی یه روز من برگشته بودم تهران، بعد اومده بودم کارخونه نوآوری آزادی، اونجا لپتاپ باز کرده بودم، بعد اصلا داشتم فکر میکردم که خب اوکی اصلا ادامه مسیرت میخواد چه شکلی دیزاین کنی، با چت جی پی تی صحبت کن، با آدمای مختلف صحبت کن، بعد بشین فکر کن. این همین اواخره بعد جنگ. آره دقیقاً. و این وسط بود که تو میشدیدی خب اوکی مثلا خب بالاخره تو اکوسیستم هم هستیم، مثلا میدونی دیگه، مثلا اون 12 روز که تهران خالی بود و بیشتر این بیزینس‌های تک استارتاپی خب اصل مارکتشون توی تهرانه دیگه، مثلا بالای 60% مثلا 70% مارکت تو تهرانه و فکر کنم مثلا 12 روز همه چیز تعطیله، بعد مثلا فروشا احتمالاً همه صفره، بعد آدما خیلی اصلا نیستن تو تهران که بخوان سفارش بدن اینها. حالا اون بیزینسایی که مثلا یه ذره توی شهرهای مختلف گسترش داده بودن بیزینسشون رو، شاید مثلا یه ذره کمتر افکت شده بودن، ولی مثلا با بچه‌ها صحبت می‌کردیم توی بیزنس‌های مختلف، وقتی برگشته بودیم تهران مثلا بیسلاین روی مثلا 30% 40% بیسلاین افتاده بود مثلا، و الان هم نمیدونم ریکاور کردن یا نه واقعیتش، و مثلا حسم هم اینه که در بهترین حالت مثلا رو 60-70% ریکاور شده باشن، شاید هم اشتباه میدونم، یعنی کاملا شهودی به قضیه نگاه کنم. بعد میدیدی که مثلا یه موجی از لیاف شروع شد
خب طبیعی هم هست دیگه. یعنی بیزینس برای اینکه بتونه سروایو کنه ادامه بده نیاز به پول داره. خب وقتی پول نیاد تو سیستمش چجوری میخواد ادامه بده؟ یعنی من یادمه مثلا محمد قائم پناه همیشه اون زمانا میگفت پول برای بیزنس مثل اکسیژن برای بدن میمونه. یعنی تو اگه اکسیژن نداشته باشه بدنت نمیتونی نفس بکشی که اصلا زنده بمونی. و پولم برای کسب و کار این شکلی عمل میکنه. و شروع کردن که یه سری حالا کاست کاتینگ ها، یه سری لیاف های سنگین، همیشه هم از مارکتینگ و اچ آر و اینها شروع میشه. و تو لینکدین رو باز میکردی اصلا یه وضعیت اسفبار، کلی اوپن تو ورک و نمیدونم فضای سبز رنگ و بعد همه از داستانهاشون میگفتن این لیاف شدیم اونجا اومدیم بیرون. حالا یه سری ها مثلا کلیم میکردن که مثلا چرا یه کمپانی که مثلا ارزش گذاریش 200 میلیون دلاره مثلا تو طبقه 16 هم راجبش صحبت شده مثلا 50% است. آره حالا این من اصلا نمیخوام به سمت قضاوت برم، ولی خب anyway اون یه بیزینسه، اونم داره 2 تا 4 تاشو میبینه و من میفهمم و دردناکه و خود منم ناراحتم بابت این موضوع. و از اون طرف هم یه سری نراتیوا بود که میگفتن خب اوکی مثلا مگه بار اولش همچین دیزاستری خورده، مثلا به فکر همچین دیزاسترهای دیگه نبوده. امثال این کمپانی‌ها هستن و نراتیوهای مختلفی میومد این وسط که مثلا از جنس حمایت از کارفرما، از جنس حمایت از کارمند، و هیچکی هم نمیتونه بگه چی درسته و آدما مثلا ممکنه قضاوت‌های مختلف داشته باشن. خلاصه یعنی اتفاقی که افتاد و هنوزم ادامه داره، نیروی به نظر من تحصیل کرده تالنت خیلی آسیب دیده و تو این بحبوحه و تو این فکرها بودم خودم که اوکی تو الان مثلا چند تا راه داری، یا اینکه مثلا بری یه جایی مشاوره بگیری شروع کنی مثلا یه درآمدی داشته باشی، یا میتونی مثلا یه اوپن تو ورکی بزنی بعد مثلا یه جایی رو بری مثلا استخدام بشی، یا بخوای یه بیزینسی واسه خودت راه بندازی که یه مقدار واقعا عجیب غریبه تو این شرایط کسی بخواد بیزینس راه بندازه. اینها اینجوری بودم که ببین تو الان هیچ کاری نمیتونی بکنی، فقط باید یه ذره صبر کنی. ولی ببین توی این صبره آیا کاری هست که تو بتونی بکنی که یه تأثیری داشته باشه؟ چون ببین سال 98 اگه یاد باشه کرونا اومده بود، دقیقاً یه همچین فضایی داشتیم. ما بحران‌های خیلی زیادی رو دیدیم، مثلا کرونا و نمیدونم موضوع مهسا امینی و آخرش همین جنگ. اون زمان من یادمه مثلا کرونا شده بود، تو خونه بودیم و بعد اینجوری بودیم خب اوکی مثلا واقعا ما کاری نمیتونیم بکنیم، همه چی فریز، همه چی استاپ. ولی من همیشه مثلا روی کردم به موضوعات اینجوری بوده که همیشه تو یه کاری هست که میتونی بکنی. و این شد که با ام جی مثلا رفتیم رادیو بیزو آوردیم بالا. اون زمانا خودت هم طبقه 16 رو فکر کنم ام جی مایکل جردن یا ام جی مایکل جکسون؟ نه محمد جواد نور محمدی. بعد اینجوری بودم که حالا خیلی هم سرتو درد نیارم، نمیدونم الان این من دارم یه کله میرم اصلا درست هست یا نه، و هر جا خودت صلاح دونستی وجود نداره. دارم گوش میکنم. نه آره بگو. اوکی. بعد اینجوری بود که حالا یعنی فلش بک زدم به سال 99. اینجوری بودم که خب اوکی محمد تو الان کار نمیتونی بکنی، کار خاصی نمیتونی بکنی الان مثلا تو این فضا، ولی چه کاری هست که تو بتونی یه تأثیری بذاری؟ بعد همیشه هم دلم می‌خواست یه پادکست داشته باشم. اینجوری بودم که خب محمد تو خودت چجوری شد که این مسیر رو احتمالاً یاد گرفتی، مثلا رسیدی به یه مارکتینگ منیجر پوزیشنی توی حالا یه استارتاپی. اوکی یه کسی بود مثل سهیل، آنتونی، بابک، ایکس ایگرگ، اینا که خیلی با تجربه بودن، اینا اومدن این تجربه رو دادن به تو گرفتی بعد ادامهش رو رفتی. خب اوکی تو هم بیا همین کارا رو بکن. الان توی مثلا کمپانی‌های مختلف مثل دیجیکالا، اسنپ، دیوار، کافه بازار، خب بچه‌هایی هستن که احتمالاً یه همچین داستانایی براشون اتفاق افتاده. حداقل کار اینه تو بیا اینا رو کستشون کن. بیا ببین مثلا اونا چجوری مسیرشون رو پیش رفتن، اونا چجوری یاد گرفتن، بیا اونا رو بکش بیرون از دلشون و اینو کستش کن، شاید یه چراغ روشن بشه. این شد که مثلا ما رادیو بیز اون زمان سال 99 آوردیم بالا. بگذاریم که خورد به سال 401 مثلا 20 تا اپیزود تقریبا آوردیم و بعد
خورد به داستانای مهسا امینی و هیچکی دل و دماغ کار کردن و اینا نداشت. یعنی بحران دوم شروع شد، یعنی بحران دوم بزرگ شروع شد. اینا بحران که این وسط زیاد بود، 98 بود، 99 بود. خود بحرانیم ما اصلا. اصلا خیلی واقعا خود بحرانی. اینجوری بودم که آره، بعد برگردم به اون تایمی که تو کارخونه نوآوری نشسته بودم. تو چی کار میتونی کنی؟ خب الان بیزینس ها آسیب دیدن، حقم دارن، خب چی کار کنن؟ به درشون به دنیا بسته است، فروشی هم که ندارن، اینترنت هم که اینجوریه، آدما هم محافظه کار شدن. یه چیزی تو ذهنم اومد بالا که چی میشه اگه این بچه‌ها مثلا بتونن به یک درآمد ارزی برسن. یعنی ما دن هم فکر کنم توی پادکست تو خیلی راجع به این موضوع صحبت کرده. ما یه چیزی هولوش 20 میلیون تالنت فرش جوون ادوکیتد داریم که مثلا بین هولوش مثلا 20 تا 35 سالن. نمیدونم حالا چقدرشون تو حوزه آیتی و تک و استارتاپ دارن کار میکنن. تو اصلا بگو چه میدونم 10,000 تاشون، 20,000 تاشون، اینا یا باید تو همین کمپانی‌های بزرگ کار بکنن مثل اسنپ و دیجیکالا و نمیدونم شرکت‌های زیر مجموعه گروه صنعتی گلرنگ و گروه هزار دستان و اینها، که واقعا یه اکوسیستم انقدیه که خیلی هاشون هم با یه فرایندایی توی فضای رقابتی اصلا بستن راه این که تو از این بری تو اون یکی. یعنی اینش هم باز خودش خیلی واقعا خنده داره، یه جایی هم ظالمانه است. تو داری راجع به بند نان کامپیت حرف میزنی دیگه، عدم رقابت. یعنی تو اگه توی یه شرکت مشابهی رفتی کار کردی، مثلا توی ریحون که فعالیتش سفارش آنلاین غذاه، تو عملاً اجازه نداری بری توی شرکت دیگه ای که تو اسنپ فود نمیتونی بری. ببین درسته سوئیل، ببین این درسته، ولی الان مثلا این NDA هایی که داره بسته میشه هولدینگ به هولدینگه. یعنی مثلا میگم اگه تو داری توی یک بیزینسی کار میکنی که کارش مثلا جابجایی آدمه، مثلا توی تاکسی اینترنتی داری کار میکنی، توی احتمالاً مثلا یه کامرسی که رقیبت هولدینگش مثلا یه دونه تاکسی اینترنتی هم داره، ولی تو توی اون شرکت نمیتونی بری. مثال یعنی بخوام خیلی خلاصه‌شو بهت بگم، تو فکر کن مثلا هولدینگ اسنپ یه چیزی اولش 15 الی 20 تا مثلا شرکت زیر مجموعه داره. مثلا یه هولدینگی مثل گروه صنعتی گلرنگ 150 تا شرکت زیر مجموعه داره. تو اگه توی یکی از این در واقع شرکت‌های زیر مجموعه اسنپ بری، احتمالاً دیگه در کار کردن با 150 تا شرکت دیگر رو بستی. من اینجوری حداقل اون NDA معنا میکنم. یعنی اتفاقی که الان واسه خود منم افتاده و این شکایت روی منم هست، در صورتی که اصلا اینداستری متفاوتی. اصلا تو داشتی توی یه تایپ صنعت دیگه کار میکردی، الان میری توی یه تایپ دیگه صنعتی کار میکنی، مونتا به نظر من خیلی ظالمانه جلوت گرفته شده. حالا بگذاریم، داشتم به این کوچیک بودن اکوسیستم اشاره میکردم. حالا اگه دوست داشتیم میتونیم اینم بازش بکنیم، ولی توی اکوسیستم کوچیکی این بچه‌ها گیر کردن که خود این اکوسیستم یه جایی دوباره میبندتش این موضوع رو، یعنی کوچیک و کوچیک‌ترش میکنه. به جای اینکه بیاد مثلا یه حمایتی بکنه، یه کاری بکنه، اونا رو داره جلوشونو میگیره، داره جلوشونو میبنده. این به فکرم رسید که اوکی، تو مثلا چیکار میتونی بکنی تو این فضا؟ اینجوری بودم که تو میتونی کاری بکنی که این بچه‌ها به یه درآمد ارزی برسن. اصلا آقا این مرزه رو بشکنی و بازش کنی، بری مثلا وارد مرزای خارج از ایران. بعد از اون طرف خب دیدم که خیلی از بچه‌ها الان آردی دارن این کارو میکنن. خیلی ها هستن که بچهای واقعا خفنی ان، کاربلدی ان، دارن از ایران با خارج از ایران کار میکنن. خیلی هاشون یه مدتی کار کردن، بعد جاب آفر گرفتن اصلا تو همون شرکت و رفتن، و خیلی هاشون اصلا رفتن خارج از ایران، دارن با یه کمپانی اونجا جاب گرفتن، دارن کار میکنن. پس این یعنی این که بچهای ایران، تو خودت هم توی پادکست طبقه 16 بارها به این موضوع اشاره کردی که خیلی از بچهای ایرانی خفن‌تر از حتی لوکالای اونجا هم هستن. اگه اشتباه میکنم من اسلام. اینجوری بودم که حتما اینجا یه کاری میشه کرد. یعنی تو این 1 ماه اخیر من دارم به این موضوع فکر میکنم و
میگم من مولانا رو خیلی دوست دارم، میگه تو مگو همه بجنگند و ز صلح من چه آید، تو یکی نی هزاری تو چراغ خود برافروز. اینجوری بودم که چطوری میشه یه چراغ روشن کرد، حتی یه دونه هم بتونی چراغ روشن کنی، چون سوال واقعا الان امید کلید واژه‌ایه که خیلی کم رنگ شده توی ایران. مثلا حالا من دارم توی اکوسیستمی که ما داریم کار میکنیم بهش اسمشو میذاریم اکوسیستم استارتاپی، که واقعا اکوسیستمی هم نیست به نظر من. ولی متاسفانه اون امیدی که ما اون روزا داشتیم توی مثلا سال 95 96 همینجوری که رفتیم جلو رسیدیم به الانی که هستیم، هی کمرنگ و کمرنگ و کمرنگ‌تر شد. اینجوری هم که یه کاری بکنیم که این امیده یه ذره پررنگ‌تر بشه. خلاصه این شد که به این ایده رسیدم، اصلا شروع کردم با آدمای مختلف صحبت کردن، با بچه‌هایی که از ایران دارن با خارج از ایران کار میکنن، بچه‌هایی که رفتن از ایران، مثلا یکی استرالیا، یکی هلند، یکی کانادا، یکی انگلیس، یکی ایرلند. بعد شروع کردم راجع به این ایده هی باهاشون صحبت کردم، آیدیا والیدیشن اومدم انجام بدم که آیا این ایده مثلا ولید هست، میشه این کارو کرد یا نه. خلاصه به خیلی از چالش‌ها رسیدیم که آره موضوع پیمنت موضوع مهمیه، موضوع ترس کمپانی‌ها از این که بخوان با این بچه‌ها کار کنن و یه ردی از کار کردن با ایرانی‌ها باشه، آره چالش مهمیه. اصلا موضوع تراست موضوع مهمیه. چی میشه که یک کمپانی اعتماد میکنه به یک مثلا پسر جوون یا دختر جوونی که داره تو ایران یه لپتاپ باز کرده و میخواد کار کنه و اصلا کار بیزینسشو بده به اون، مثلا باجت مارکتینگشو بده اون منیج بکنه. خلاصه به این چالش ها رسیدیم و هر کدوم از این چالش ها هم دیدیم که یه راهکاری داره، سولوشن داره، پیمنت سولوشن داره، تراست سولوشن داره و اون در واقع مچ شدن این آدما با اون بیزینس سولوشن داره. چرا؟ چون این مسیر رو قبلا رفتن، منتها این اسکیل نشده که تعداد زیادی از این بچه‌ها بتونن آنلاک کنن اون پتانسیلی که دارن و وصل بشن به دنیا و اصلا تجربه بین‌المللی بگیرن. ببین میدونی مثل چی میمونه؟ مثل میمونه که تو اصلا، من مثال تو رو میزنم سوئد، تو فکر کنم مثلا چین استارتاپ داشتی، یادم مثلا میگفتی اصلا خیلی هم ایران نبودی، چی شد که اون تجربه خفنه رو آوردی توی ایران پیاده سازیش کردی؟ چون رفتی یه جایی رو دیدی دیگه، یه دنیایی رو دیدی، یه کمپانی‌های بزرگ رو دیدی آقا زمین بازی چه شکلیه، اومدی اون زمین بازی رو دیدی. حالا سهیل نامیان، یعنی امثال سهیل، یا حتی اون مثلا راکت اینترنتی که اومد اون زمین بازی رو توی ایران ساخت با هلدینگ اسنپ و اینها. حالا خیلی ان اینا، مثلا نمیدونم شاید من 10 تا 20 تاشون رو بشناسم، ولی این اتفاق افتاد. چقدر خفن میشه که اگه این بچه‌هایی که الان هستن مثلا 20 سالشه 30 سالشه بتونه اون تجربه بین‌المللیه رو بگیره و بیاد توی ایران پخشش بکنه. خب این داریم راجع به یه اقتصاد بزرگ صحبت می‌کنیم دیگه، مثلا حالا راجع به این میتونیم صحبت کنیم. بیا برین استورم کنیم. پس تو یه ایده داری و اون ایده‌ت اینطوریه که به شکل خیلی ساده، آقا ایران که الان بگاست، خب به خاطر اینکه بخوای الان با بچهای تو ایران کار کردن هم که فایده نداره، چپ و راست کار میکنی و این داستانا و درآمدام پایینه، احتمالاً شرکت‌ها هم که اصلا پول ندارن بدن. حالا این که اصلا یه داستانی وجود داره که اصلا بخوای بحث بکنی که اصلا یه همچین کاری کردن، آیا چون میگم شبیه همون مهاجرت میمونه دیگه، یعنی تو از نیروی داخل کشورت داری برای خود کشورت هم استفاده نمی‌کنی. ولی حالا من الان کاری به این ندارم، هدف اینه که یه پلتفرمی درست بکنی که بتونی شرکت‌های خارجی و بین‌المللی رو وصل کنی به نیروی کار ارزان در داخل ایران. اینه دیگه، جور دیگه نمی‌تونی فرمتش بکنی. ببین کار ارزانو شاید اسمشو نذاریم، اسمشو بذاریم هم با کوالیتی همون چیزی که داره تو اون کشور مقصد میگیره، هم افوردبل تره. مثلا چه میدونم با خب یک دوم، یک سوم، یک چهار برای داخل برای کسی که از داخل ایران کار میکنه که برده، برای کسی هم که از بیرون داره کار میکنه برده. یعنی اصلا وین وینه. آره یعنی تو اینجا همه ما داریم این کارو میکنیم دیگه، یعنی من هر کم میشناسم، البته بهت بگم این کارو داشتیم میکردیم و الان اتفاقا میخوام برین استورم کنم باهات و میخوام دیویلز ادوکیت باشم، میخوام اون آدمی باشم که بهت بگم چه گیرایی داره ممکن این کارو داشته باشه. اوکی. و مثلا ما خودمونم این کارو میکردیم دیگه. به هر حال من اگه بخوام اینجا آدم هایر کنم، اینجا آدم استخدام بکنم،
حالا همینجا هم تو داخل کشورها میکنیم، اینجا هم حالا آمریکایی از کانادا استخدام میکنن. یعنی این همین چیز هم وجود داره. و اصلا مخصوصا تو دوره کووید و کرونا و اینا که اصلا بیزنس های خیلی خوبی هم توی این دنیا به وجود اومدن. مثلا دیل هست اسمش که اصلا اجازه بهت میده که تو بتونی تمام پیمنتاتو در مثلا تیم ریموتت رو کاملا منیج کنی، یعنی بتونی کاملا بیمه‌شون رو درست بکنی، بتونی پیمنتاشون رو درست بکنی، بتونی پرداختیاشون رو درست کنی، حقوقاشون رو درست کنی، بیمه‌اشون رو رد بکنی. تمام این داستانا رو سعی کردن با یه پلتفرمی انجام بدن. حالا بدبختی ایران اینه که یه مقداری این بحث بین المللیش بیشتر بحث اینه که میخوان بین الملل دور باشه. یعنی دنبال اینن که این تحریما و اینا بحث فشار گذاشتن روشونه. ولی نکته‌ای که وجود داشت این بود که میگم برای کسی که تو بخوای الان تو کانادا بگیری، که تو کانادا هم داری میگیری، تو ما هم اگه تو کانادا بخوایم استخدام بکنیم، همین الانش داریم رقابت میکنیم با اون فرد کانادایی که از آمریکا ریموت داره کار میکنه. میدونی؟ یعنی مثلا همون کامران خودمون که اومد اینجا و پیش ما توی بتر مود بود و ترایب بود، بعد یه مدتی شغل ریموت برای آمازون میگیره که از کانادا ریموت حتی اینجا میرن آفیس ولی بگیره. یعنی برای کسی هم که چون تو آمریکا یارو باید احتمالاً الان باید به اینا 300 400 500 هزار دلار بده، حالا میاد تو کانادا 200 هزار دلار میده. حالا ما هم اگه بخوایم تو کانادا باید بگیریم، هم باید رقابت با آمریکایی‌ها بکنیم و با کانادایی‌ها باید بکنی. حالا مثلا تو بگو 150 هزار دلار 200 هزار دلار تو سال باید بدی، خب میشه مثلا سالی 40 هزار دلار تو ایران به طرف بدی، میدونی؟ یا مثلا ماهی 4 هزار دلار مثلا به طرف مقابلت بدی که تو ایران یهو میشه ماهی 400 میلیون تومان. یعنی وقتی میگم نیروی کار ارزان، بیشتر به خاطر شرایط اقتصادیه، ولی برای شرکت کانادایی که داره ماهی 4 هزار دلار هم میده، مثلا بگو سالی 50 هزار دلار میده به طرف، میدونی؟ باز یارو طرف تو ایران داره عشق میکنه، اینوری هم داره عشق میکنه، میدونی؟ درسته. بنابراین این قضیه خب بوده، داشتم اجرا میشده. اینی که حالا یه همچین چیزی رو توی اسکیل انجام داد سوال برانگیزه، میدونی؟ چون همین که سوسکی داری یه سری سوراخ، مثلا این میمونه که مثلا تو بیای بگی آقا اینی که همه مثلا تو تلگرام فیلم دانلود میکنن چجوری در اسکیل بکنی، میدونی؟ خب این اصلا نکتهش اسکیل نشدنشه. ولی من میدونم که هر کدومش هم یه سری مشکلاتی رو داره. یه قسمتیشو فقط میخوام بهش اشاره بکنم، یعنی فکر کنم حالا تا صبح میتونیم به عنوان ایده روش صحبت بکنیم. و میگم ایده نوعی هم نیست، یعنی تو دنیا الان تو دنیا ریموت داره این اتفاق میفته. من الان در حال حاضر چند تا نکته رو سریع میکنم رگباری عروش رد شم. یکی بزرگترین مشکلش همون داستانی که خودت هم اولش هم گفتی، یعنی گفتی من دیدم بهشم فکر کردی، ولی الان مثلا ما اصلا اجازه نداریم این کارو بکنیم، میدونی؟ یعنی از نظر قوانین و ببین من و محسن موقعی که اینجا رفتیم ریس کردیم از اینوستورای آمریکایی، من و محسن تو جلسه بورد اول بانکی که می‌خواستیم حساب باز کنیم که پولی که سرمایه گذاری کردیم و توی آمریکا بخوابونیم به حساب، من و محسن رو با همون مصاحبه کرد بانک که ایشون مدیر عامل آواتک بودن، شما مدیر عامل شرکت ایرانی بودین، چرا چیکار داشتیم داداش؟ یعنی من انگار مجرمم، اصلا شروع به بازی نکردم مجرمم. و واسه همین این گیرودارا بخصوصا برای شرکت‌هایی که رفتن پول ریس کردن خیلی مهمه که تو آقا رابطه مراوده مالی با ایران نمیتونی اصلا داشته باشی. و فقط هم در حد قانون و اینا نیست، مثلا توی زمانی تو تحریما اسلک اگه تو با آی پی ایران وصل میشدی اکانت تو میبست اسلک، میدونی؟ حالا یکم ایز کردن، یا الان مثلا گوگل ادز اینا اصلا باز نمیشه، میدونی؟ یعنی یه مقداری بحث دو طرفه است، یعنی دو طرف دارن فشار میذارن که هم از قوانینی و خود هم ایران که خودش هم اونم داره فیلتر، ما این وسط ایران این کارا رو میکنه خیلی خنده است، ولی از دو طرف فشار بر اینه که این اتفاق نیفته، میدونی؟ و فقط هم بحث مثلا چیز و ایناش نیست، بحث سوراخاش و اینا نیست. حالا من یه دوستی داشتم، یه شرکتی دارن، اونا دقیقاً قبل جنگ 4 تا آدم استخدام کردن دیولپر از ایران. جنگ شد 4 روز اصلا اینا 5 روز یه هفته 2 هفته قطع بودن، یعنی اینجوری که یارو من اینا رو استخدام کردم فردای آنبوردینگ من الان یه هفته اصلا خبر ندارم اصلا، میدونی؟ یعنی شرکتایی هم که اینور بودن که قبلا تجربه
نیروی ارزان و اینا براشون وجود داشت، الان دیگه بیخیال، یعنی دنگ و فنگ این که تو هی نیستی، هی برقت قطعه، هی اینترنتت قطعه رو دیگه یارو نیست، میگه نخواستم. اینا من دارم اینجا الان به چشمه میبینم. اینم یه مورد دیگه است که بهت بگم. یه مورد سومم که دیگه اصلا جدیدن داره الان اتفاق میفته و به شدت هم الان داریم همه احساسش میکنیم، حالا شاید تو ایران دوباره مثل همه موجا برای اینکه واقعا بخوره تو قلبت تا بفهمیش احساسش کنی. ببین الان این داستان لیافایی هم که داره به وجود میاد یه مقداری، ببین الان یه گزارشی من صبح خوندم، الان تقریبا به شدت خیلی زیادی ترافیک وبسایت ها، مثلا وبسایت های خبری، وبسایت هایی که مثلا راجع به سلامت صحبت میکنن، تا 30-40% افت کرده به خاطر هوش مصنوعی. یعنی دیگه آدما نمیرن وب براوز کنن و اینترنتو مثلا اونطوری بخونن. میدونید چی میگم؟ تو الان واقعا همش داری با ای آی و اینا کار میکنی و واقعا این اتفاقی هم که یه سری شغلا داره از بین میره، ببین واقعیه. یعنی ما الان خودمون هم داریم میبینیم دیگه. آقا الان تو دیگه SEO یه نفر بری هایر کنی برات بشینه آرتیکل بنویسه و اینا نمیخوای. اصلا خود SEO داره از بین میره. یعنی سرچ انجین اپتیمایزیشن اولا جاشو داره میده به سرچ انجین انسر انجین اپتیمایزیشن، میدونی؟ و من خودم هم تو مثلا استات و آمارای سایت میبینم که مثلا ترافیک چت جی پی تی همینجوری داره میاد بالاتر، یارو رفته واریزده مثلا بست پلتفرم مثلا برای اینکه این کارو بکنم مثلا اونجا اومده. و من خودم هم الان خیلی وقت دارم به یاد نمیارم که وب گردی به اون شکل قدیم کرده باشم و بشم یه مقاله خیلی بزرگ بخونم و این داستانا. چرا دارم حالا اینا رو میگم؟ خیلی خلاصه دوباره بگم، به خاطر اینکه من اصلا الان دیگه اون کیفیت نیروی کار انسانی و در دنیا که هیچ، حالا فقط هم بحثش بده تو ایران به قول تو که نصف این طولا هم تا حالا ندیدن، میدونی اصلا دیگه خیلی الان اون نیرو کار ارزانه اصلا، یعنی تا یه دوره‌ای تا الان به درد میخورد، الان اصلا دیگه اون جنس کاره به درد نمیخوره. الان تو میخوای بچهای ایرانی رو بگیری مثلا برای دیزاین کنن، برای یه سری کارهای این تیپی بکنن که الان یه مقداری هم الان با یه طول و سرویس رو میتونی اون کاره رو بگیری. و بچهای ایران هم به رغم همین داستانای تحریما اصلا آپدیت شاید نشده باشن خیلی از این طولا، میدونی؟ من نمیدونم چند درصد الان تو ایران دارن مثلا از ورک فلوهای N8N و نمیدونم لیندی و اینا استفاده میکنن، چقدر دارن از VO3 برای تبلیغات مارکتینگشون استفاده میکنن. تو الان یه تیم یادت ما توی ایران، من اتفاقا داشتم یوتیوب ریحون رو نگاه میکردم، چقدر تبلیغ ساخته بودیم ما. میدونی؟ آره. یعنی گرافیک الان تو خیلی الان اگه الان دوره ریحون بود اینا رو بعد با VO3 یکی میومد میزد، میدونی؟ یا یکی بعد الان میومد قشنگ آرتیکل‌های خیلی خفن جنریت میکرد به جای که یه نفر بیاد برات بلاگ بنویسه و این داستانا. واسه همین یکم قیافه کار واقعا به شدت داره قیافش عوض میشه و من مطمئن نیستم که بچهای ایران به این سرعت این تغییراتو، مگر اینکه اون بچه‌ای که خیلی تک و توک دارن با اینترنت خودشون ور میرن، که بخواد اون نیروی کار ارزون برای شرکت ارزشمند باشه. ولی جنبندی خیلی خلاصه برات بکنم، یک، تحریما به شدت از نظر قانونی اینجا هزینه بره براشون. یعنی تو هر جوری بخوای بیای بگی که آقا من یه جوری تحریما رو هم دور میزنم یا رد پای بچه‌ها معلوم نباشه، پس این بیزنس اسکیل پذیری نیست اصلا، میدونی؟ دو، اون نیروی ارزونه دیگه شاید واقعا الان کیفیتش هم از دست بده روز به روز. و سه، واقعا میگم این مراوده مالی و فوتپرینت داشتن براشون خیلی داستان داره برای شرکت‌ها. و اصلا این دنگ و فنگ قطعی ایرانم و این آنپردیکتبل بودن ایرانم یه جورایی دیگه الان داره اصلا قضیه رو سبک میکنه. یکم بچهای ایرانم مثلا خب حتی حالا خیلی هاشون این دلاره خب باز براشون میارزه، ولی یادم تو توییتر و اینا مثلا خیلی هم نسبت به مخالف بودن دیگه که ما که مثلا یارو مثلا خب آخه انتظارم داشت مثلا تو ایران تو تهران کار کنه پول کسی که تو نیویورک نشسته هم بگیره، چون میگفت که حالا خب مثلا اینجا تو آدم میخوای هایر کنی، هزینه محل زندگی تاثیر داره روی ضریب حقوقت، میدونی؟ خب من برم این 4 تایی که گفتی رو برو. ببین 4 تا چیز گفتی، من خیلی سعی میکنم فست فوروارد بهش بپردازم چون بهش فکر کرده بودم، ولی دقیقاً درسته این چالش هایی که میگی هست. ببین از آخریه میام، ببین تو میگی داره تایپ کار عوض میشه، درسته دیگه اون ابزارهای قبلی و ابزارهای مرسوم کار نمیکنن، درسته داره به سمت AI میره، کاملا درسته. ولی به هر صورت نیاز بیزینسه که نیازه هست، یعنی بالاخره یک بیزینس، حالا یه استارتاپ یا یک کمپانی
نیاز داره که یوزر بگیره، نیاز داره یوزرش رو نگه داره، نیاز داره که برندینگ بکنه، نیاز داره که دیزاین داشته باشه. حالا اینو با چه ابزاری اینو یه دقیقه پارکش کنیم بذاریم کنار، باید موافقم. یعنی این داره توی کل دنیا عوض میشه، من جمله ایران. اینکه چقدر ایرانی‌ها آپدیتن باهاش، من بهت میگم که ببین مگه بچه‌هایی که رفتن توی کمپانی‌های جهانی کار کردن یا تو بازار بین‌المللی کار کردن، مگه اینا همونایی نبودن که تو ایران بودن؟ خب اینا هم ببین فقط زمین بازیه رو نداشتن احتمالاً، و یا یه سریا بودن که زمین بازیه رو از قبل دیزاین کردن و ساختن و مثلا انیتن رو یاد گرفتن، نمیدونم ابزارهای مختلفی که داره ترند میشه رو مثلا با من بهت میگم هستن. یعنی ببین بودنش قوی‌اند. هست، ولی تو حالا ببین به قول خودت اگه تو یادت بیاد همون روزای اولم که گفتیم مثلا من خودم وارد ریحون شدم نمیدونستم اپ چی، حالا تو در اون حد داری میگی داداش ما آدم آورده بودیم بهش میگفتم ایمیل تو بده که برات مثلا اینو بفرستم، میگفت من ایمیل ندارم، میدونی؟ و خیلی و تو چقدر انرژی داری به عنوان کسی که اومدی یه استارتاپ و یه چیزی تو یه کشور جدید ران کردی بخوای با همه این مسائل، حالا تو فرض کن هزینه آنبوردینگ این فرد برای اون شرکت ازش بیشتر خواهد شد تا این داستانا، ولی حالا متوجه آرگومنتت هستم، ولی منظورم که انقدر یعنی سطح تغییرات زیاده آخه اون طولا رو کار نمیکنن دیگه. من میخوام بگم یعنی پتانسیل هست. خب یعنی اینکه ممکنه زمان بر باشه یا ممکنه وصل بشن بهش و اینها، من اینو میفهمم. ایده هم ایده ناولی نیست، من این ایده که تو الان داری روش صحبت می‌کنید 20 نفر بهم گفتن که آقا ما می‌خوایم ایرانیای داخل رو به مارکت خارج وصل کنیم. ببین من اصلا اینو اول یه پرانتز باز کنم، اینو به چشمه بیزینس اصلا ندیدمش. یعنی تو اون تایمی که داشتم به این چیزا فکر می‌کردم، این که الان بخوایم راجع به یک بیزینس برین استورم کنیم و اینجوری نیستم. واقعا دنبال اون بودم که یه چراغ روشن بشه و یه موو بیشتر از جنس یه مثلا موومنت میدیدمش که یه حرکتی باشه. آقا اگه مثلا یه نفرم حالا مثلا میشناسه که یه نفری رو بخواد بگیره یا یه نیرو داره، این کارو جدی‌تر الان بکنه. حالا میریم جلو، بهت میگم که اتفاقا یک بیزینسی هم هست که الان آلردی داره این کارو میکنه. پس نکته یک بحث پتانسیل کار با ابزارها و اینهاست که من کاملا آرگومنت تو میفهمم، قبولش دارم، ولی میخوام بگم پتانسیل هست و اینو پتانسیل‌ها رو دیدین دیگه، هم خودت دیدی بیشتر از همه و با بچه‌هایی که توی ایران، پس بچه‌ها پتانسیل رو دارن. اینکه حالا عکس زرا ندارن یا زمین بازیگر ندارن یا ممکنه با یه لگی بهش برسن، این یه بحث دیگه است. موضوع دوم موضوع لیگال و اون اتفاقاتی که احتمالاً میگی حالا ما رفتیم حساب بانکی باز کنیم، اصلا این ایرانی بودنه و همه این چالش‌هایی که وجود داره و اون حساسیت‌ها که اونم سولوشن داره. یعنی من یه فلش بک بزنم که داشتم این ایده ها رو فکر میکردم، با آدم مختلف صحبت میکردم تا همین دیروز که من داشتم سرچ میکردم و رسیدم به یه پلتفرم ایرانی که داره یه استارتاپ ایرانی که به ظاهرش ایرانی نیست ولی بچهای ایرانی پشتشن، داره این کار اتفاق میفته و 5 ساله داره کار میکنه و توی این 5 سال 250 تا کمپانی رو براش هایرینگ انجام داده، 500 تا هایرینگ انجام داده برای این 250 تا کمپانی. حتی جالب بود سویل مثلا میگفت یه کمپانی هست 40 نفر در واقع موضوع پیمنتشون توی ایران داره از این مسیر هندل میشه، یعنی سولوشن پیمنت آوردن براش بالا توی 4 تا 5 تا کشور مختلف. سولوشن پیمنتش کریپتوه؟ نه لزوما کریپتو نیست. یعنی انگار تو داری واقعا با یه کمپانی کار میکنی که توی اروپا یا توی کانادا یا توی حوزه مناه و تو هیچ محدودیتی نداری، یعنی احتمالاً خیالت راحته اون بیزینسی که داره تو آمریکا و کانادا و اروپا کار میکنه انگار داره با یه کمپانی کانادایی و اروپایی و نمیدونم اماراتی کار میکنه. خب پس این سولوشن هست و حالا میخواد با کریپتو منتقل کنه پول بچهای توی ایرانو بده، میخواد نمیدونم از طریق صرافی این کارو بکنه یا هر متد دیگه ای، ولی این سولوشنش اومده و این برای خود من خیلی جالب بود. یعنی من دنبال این بودم که برم این پلتفرم رو بسازم، بعد سرچ کردم این فاندرشون رو پیدا کردم، بعد دیدم فاندرش یکی از دوستای قدیمی منه که تو همون سالایی که من ریحون و اینا بودم این توی یکی از این پلتفرم‌های آنلاین مارکتینگ منیجر بود، بعد اومده این استارتاپ رو زده و اصلا نشستم استوریشو شنیدم، باش جلسه گذاشتم. همین دیروز من داشتم با این فاندر صحبت می‌کردم که اصلا واقعا خودم سورپرایز شدم. همین الانش بین 200 تا 600 هزار دلار
داره ماهیانه این بیزینس پیمنت رو انجام میده. خب چه کسی که از توی ایران با خارج از ایران داره خودش شغله رو پیدا کرده و فقط مشکل پیمنت داشته و خیلی ترتمیز و خیال راحت داره پول رو میگیره، اون کمپانی هم داره اینوایسش رو از یک کمپانی خارج از ایران میگیره و هیچ دغدغه‌ای وجود نداره. ولی خب نمیتونه خیلی سر صدا کنه به خاطر همه این داستانایی که گفتیم. ولی چرا خاموش، حالا هر چی اسمشو میخوایم بذاریم، میشه برای این راه حلش اومده بالا. خب این که میگم اسکیل، منظورم این نیست که مثلا بریم یه بیزینسی بیاریم بالا 1 میلیون یوزر داشته باشه، یونیکورن بشه، اینا رو اصلا بهش فکر نمی‌کنم. ولی دارم به این فکر می‌کنم احتمالاً به جای مثلا این 500 تا هایرینگی که برای 250 تا کمپانی اتفاق افتاده، شاید بشه برای مثلا میگم برای 5000 نفر اتفاق بیفته. اون موقع داریم راجع به 200,000 یا 500,000 دلار در ماه صحبت نمی کنیم که داره رونیو جنریت میشه برای بچه ایرانی. اون موقع داریم راجع به ماهی 1 میلیون 1.5 میلیون دلار در ماه درآمدزایی داریم صحبت میکنیم و این اصلا عدد چیزی نیست، عدد دور از ذهنی نیست، میشه یه همت در ماه و این خودش خیلی امید میتونه تزریق کنه به بچه‌هایی که توی اکوسیستم هستن. یه شبکه قطعا ساخته نمیشه. کی میتونه اینو بسازه؟ یه کامیونیتی احتمالاً میتونه بسازه. همین خود طبقه 16 بچه‌هایی که توش هستن، نمیدونم اونایی که من میشناسم، اونایی که اکبر میشناسه، اصغر میشناسه، محمد میشناسه، اینا اگه توی این حرکته حتی این حرفا رو دارن میشنون، شروع کنن به این کاره، به نظر من سولوشنه هست. همه اون یعنی مشکل پیمنت حل شده، مشکل کار با اون شرکتی که توی هیچ وصلی به ایران نباشه، اسمی از ایران نباشه، حل شده. فقط اون لایه تراسته میمونه. و چهارمین نکته اینترنت که تو میگی، من هیچ سولوشنی براش ندارم. آره ممکنه یه هفته مثلا 10 روز اینترنت نباشه، یه سری ریسکایی که وجود داره که حتما، ولی من یادم نمیاد مثلا توی این چند سال اخیر مثلا یه ماه اینترنت نبوده باشه. میدونی چی میگم؟ و اینجوری هم که شدنیه، ولی پشتش واقعا مثلا یه همتی میخواد، یه خواسته میخواد و یه دست به دست دادنی میخواد که این 2 تا چراغ، 3 تا چراغ، 10 تا چراغ، 1000 تا چراغ روشن بشه و اون چراغ برافروخته بشه. یه کاری که ما داریم الان مثلا میخوایم با ام جی محمد جواد روی فصل دوم رادیو 20 بکنیم، دقیقاً همینه. شروع کنیم با بچه‌هایی که دارن به نحوی از ایران با خارج از ایران کار میکنن، دارن رفتن خارج دارن کار میکنن یا به هر نحوی این درآمد دلاریه رو تونستن درش بیارن، این تجربه ها رو به اشتراک بذاریم. تو فصل اولش اونجوری داشتیم تجربه رو به منتشر میکردیم. فصل دومش رو میخوایم این شکل، یا مثلا اپیزود یکش که احتمالاً الان مثلا دیگه منتشر بشه همین روزها، با یه در واقع پسره به اسم مرتضی داریم صحبت میکنیم. مرتضی 5 ساله داره تو حوزه یو آی یو ایکس با یه کمپانی آمریکایی کار میکنه. نه تنها خودش داره ساستینبل کار میکنه، 30 نفر دیگر هم با خودش برده داره کار میکنه. 30 تا دیولپر و پروداکت و مثلا مارکتینگ و اینا دارن با اون کمپانی کار. آره یعنی از این نمونه‌ها زیادن. حالا در رابطه با این ایده‌ای که الان صحبت کردی، من یه سرچکی هم زدم که یکم مطمئن بشم. ببین خیلی خلاصه‌شو بهت بگم، عملاً فقط کار کردن با آمریکا بیشترین محدودیت رو داره. یعنی با اروپا کار کردن و جای دیگه مشکلی نداره، از نظر قوانین ایران هم مشکلی نداره. تنها از سمت ایران فقط باید قسمت اینکام و مالیات تو گزارش بکنی. قوانین اروپا هم فقط در حد این که هم اون فردی که تو ایران داری باش کار میکنی تو شخصا تو لیست تحریما نباشه و تکنولوژی هاشون هم تکنولوژی حساس نباشن، یعنی اکسپورت تکنولوژی اینا نمیکنن و اینا. باز اینم اوکیه. بانکینگ و اینا هم چالنجه که با کریپتو اینا میشه حلش کرد. یعنی میگم تا حدودی قضیه خیلی گری اریاست. درسته. مشخص ترش فقط قانون یو اس، یعنی آمریکاست که اجازه نداری اصلا کلا سرویس پروواید کنی یا بدی به کسایی که تو ایرانن، چه برسه که مراوده مالی هم بخوای داشته باشی. میگم به قول خودت هم همون کاری که همه بچه‌ها اینجا هم دارن میکنن، یه کمپانی سوم شخصی تو ترکیه یا تو امارات یا تو ارمنستان اصلا درست میکنی که این پیمنت ها رو اینا رو انجام بده. ولی اون میدونی که اینم یه چاقو دو سر لبه است. از یه برم تمام کسایی که الان مثلا کسی که الان تو ایران داره کار میکنه و تو شرکتی داره کار میکنه، الان همه جوره
حالا بحثای بیمه و نمیدونم اینا هم وجود داره، ولی خب حالا فعلا فکر کنم اصلا به اونجا نرسه، اینقدر شرایط آنستیبله که تو داد. ببین میتونن مثلا بیمه های خیش فرما و اینا هست که بچه‌ها مثلا اونایی که فریلنس دارن کار میکنن مثلا میرن خودشون بیمه خیش فرما میکنن. ببین یعنی برای هر چیزی یه راه حلی هست. یعنی آره تا صبح میتونیم واقعا تاباوری ایرانی‌ها خیلی دیگه فوق العاده تاباور شدن دیگه. آره ببین این هست دیگه، یعنی پوسکولفتیه توی ایرانی‌ها و بابتش هم هزینه دادن دیگه. یعنی این درده که من به تو میگم و این با استرس بیدار شدنه، با استرس خوابیدنه، اینا هزینه‌ای بوده که این بچه‌ها دادن، به نظرم پوسکولف شدن. یعنی من یادمه مثلا چند سال پیش بود یه دونه از این بچه‌های ایرانی رفته بود توی کمپانی، فکر کنم فیسبوک بود، بعد یه لایو رفته بود، الان یادمون افتاده، بعد داشت مثلا تعریف میکرد یه روز فیسبوک بودیم، بعد یهو اینترنت قطع شد، بعد همه پنیک کردن، وای اینترنت قطع شد، الان چیکار باید بکنیم، چه شکلی میشه الان این همه کار ما چیکار کنیم اینا. بعد این خب خودش ایرانی بود، توی ایران زندگی کرده بود، کار کرده بود، میگفتش که بابا کام دان اتفاقی نیفته، حالا اینترنت قطع شده میاد دیگه. یعنی یه سری چیزا واقعا برای دنیا قفله، ولی برای ما خیلی قفلاش شکسته شده و بازه و این خودش واقعا یه ولیو دیگه اد شده. این تاباوری میخوایم اسمشو بذاریم، پوسکولفتی اسمشو میخوایم بذاریم، ولی یه مزیته. و تو فکر کن سهیل، یه روزی که این در اقتصاد ما به دنیا باز بشه، اگه این تالنت پوله، ببین دو حالت داره، یا این تالنت پوله آماده است خشاباش توی چیش میگن فشنگش توی خشابشه، یا شمشیرش تیزه، یا خشابش خالیه شمشیرش هم نمیبره. اگه حالت اول باشه که به نظر من ایران میپره بالا به محض این که حالا اون درا باز بشه، یا حالا همین صحبتایی که دن میکنه راجع به اقتصاد 3 تریلیون دلاری و اون حالا پایه ها رو میگه، توریسم رو میگه، منابع و انرژی رو میگه، سرمایه اجتماعی رو میگه، فرهنگ و تاریخ رو میگه، چون این 4 تا پایه واقعا مهمه. ببین ما که منابع طبیعی خیلی روش اکشنی نداریم سهیل، یعنی کار خاصی هم نمیتونیم روش بکنیم، یه مقدار مثلا صرفه جویی کنیم، اون تاثیر خاصی هم نداره. در حد فرد میگی؟ آره در حد فرد میخوام بگم. این از موضوع منابع طبیعی و انرژی ما در لایه فرد نمیتونیم روش اکشنی انجام بدیم. 2 میشه بحث حالا فرهنگ و تاریخ و اینها، یه تأثیری میتونیم بذاریم، راجبش صحبت کنیم، گفتگو کنیم، بعد حفظش کنیم، تقویتش کنیم، سینرژی ایجاد کنیم، همدلی ایجاد کنیم، فلان فلان فلان. موضوع در واقع جغرافیا و موقعیت جغرافیایی که داریم و حالا اون توریسم و اینها، اونم که الان درش بسته است، الان کاری نمیتونیم بکنیم روش. موضوع 4 میشه سرمایه اجتماعی. این تنها چیزیه به نظر من که در لایه فرد روش میتونیم اکشن برداریم و این ممکنه همون چی بهش میگن، اون عاملی باشه که احتمالاً ما رو سریعتر به مثلا ایران توسعه یافته برسونه. به نظر من اگه اون شمشیر تیز نباشه، خیلی اون فرآیند رسیدن بهش سخت میشه و به نظرم هر کسی در حد خودش هر کاری که میتونه باید بکنه که اون یه شمشیری تیز کنه. ببین آره، و من به نظرم این فقط هم الان لزوما شامل حال ایران و به خاطر شرط فعلیش نمیشه. الان یه جورایی ببین دنیا دستخوش تغییرات عظیمه، حالا ایران 100 برابر بیشتر، ولی کلن این شرایط الان برای حال همه هست. یعنی من حتی میگم پادکستای اینورم گوش میکنم و خودم هم مارکت اینور رو دارم میبینم، هم توش دارم کار میکنم. واقعا اصلا قیافه جاب مارکت داره عوض میشه، قیافه کار داره عوض میشه، قیافه پول در آوردن داره عوض میشه، قیافه نیازها داره عوض میشه و درست. میگم اصلا دنیا دستخوش تغییراته و فکرم نمی کنم که توی هیچ بازه زمانه از تاریخ سرعت تغییرات انقدر سریع بوده باشه. میدونی یعنی همیشه موقعی که مثلا رادیو و اینا هم اومد با یه بازه زمانی بوده تا مردم اداپت کنن. الان هنوز تو قبلی جانه، الان به قول میگم دیگه با جوبیل علاقه من تو پادکست هم میگفت استارتاپ ها الان سنتی هن.
یعنی الان کلمه استارتاپ کلمه سنتیه، الان دیگه واقعا آدما دارن میرن سمت مثلا سولو کریئتور رو، چون توان اینو داری که دیگه بخوای انقدر تیم بزرگ و دفتر دستک دور خود جمع بکنی که فقط مثلا حالا یه تولی بیاری بالا، یه سرویسی ارائه کنی، دیگه اونقدر هم نیاز به این داستانا نداری. ولی در مجموع واقعا میفهمم که اتفاقاتی که داره براتون میفته تو ایران خیلی سخته. پس تو الان در حال حاضر جایی مشغول هستی یا نیستی با توجه به بعد جنگ که گفتی؟ نه یه ذره دارم رو همین موضوع کار میکنم واقعیتش سهیل، و میگم برام جالب بود که یه استارتاپی هست که همین الان آلردی داره این کار میکنه. دارم سعی میکنم تا جایی که بتونم مثلا کمکشون بدم. یکی دو تا حالا پروژه هست که دارم روشون کار میکنم، ولی فعلا تو این فضا اینجوری هم که باعث ببین کار درسته چیه، احتمالاً اون کار درستی که باید انجام بدی چیه و ببینیم چی میشه ته این اتفاقات. ولی راجع به این سرعت تغییرات که گفتی سهیل، ببین قبول داری تو ایرانی که این همه حجم از تغییرات زیاد بوده، پس با این تغییرات زیاد دنیا این تیپ آدما احتمالاً سازگارترن و بقا خواهند یافت. نمیدونم تو اینجوری میبینی موضوع رو یا نه؟ آره ببین 100%، ولی دارم میگم من اصلا دیگه اینو الان خیلی محدود آخه به چیز نمیبینم، به ایران و ایرانی نمیبینم. الان انقدر سرعت تغییرات زیاده که یه سونامی اومده که رو کل کره زمین در داخلش ایران هم داره رد میشه. یعنی اصلا مهم نیست ایران با تمام بدبختیاتش، الان این سونامی کل من الان یه آدم خفنم توی کانادا پیدا کنم، باز مثلا ببین همون حرفی که تو داری میزنی دیگه. مثلا من یکی از چالنجای شخصی خود من، حالا میگم واقعا اینا ببین بستگی به نوع ماهیت بیزنس هم داره، ولی مثلا برای من علاقه به استارتاپ این بوده که تو داری همیشه یه کار جدید و با روش‌های جدید داری خلق میکنی دیگه. بهش وقتی میگن اینوویتیو و نوآورانه است یعنی همینه. خب درصد خیلی از بیزنسایی که حالا ما تو ایران داریم راجع صحبت میکنیم شاید نوآورانه نه. ببین مثلا به قول تو داری مثلا میگی که من چه میدونم ما رفتیم تو اونجا ایران ریحونو داشتیم، مثلا من رفتم طول اینترکام آوردم، در صورتی که مثلا خب میتونی این کارا رو هم نکنی. و شاید خیلی از اتفاقاتی هم که بر ما افتاد این بود که مثلا هم یه جایی رشد خیلی خوبی تجربه کردیم، هم خب مثلا خب زمان آنبوردینگ و آدما اومدن بالا خیلی بیشتر طول کشیده بود دیگه. و الان به نظر من میگم من الان واقعا مثلا فیگما به عنوان یه طول دیزاین طول جدید مثلا میدی، الان یارو مثلا بیاد به من بگه من فقط با فیگما کار میکنم یا مثلا اینو استفاده نمیکنم، دیگه این آدم آوتدیتد برای من، میدونی؟ یعنی تو نیاز داری یه مقدار، الان میگم اصلا الان جدا از بحث ایران و ایرانی بودن کل قیافه کار تو دنیا عوض شده. یعنی اصلا شاید اصلا یه ایده جالب، میدونی چیه؟ یه ایده جالب شاید اینطوری باشه که آقا تو یه فرد تالنتدی که میتونی مثلا یه چک مارک بزنی بغل پروفایلت که بگی آقا من یه مقداری با این نسبت به این تولای جدیدی که اومده رو اینا هم یه اشرافکی دارم، میدونی؟ ببین نکته اصلا همینه، یعنی بازیه این زنجیره از جنس این نیست که صرفاً چه میدونم یه جاب پستی باشه یا یه مثلا چه میدونم یه خلایی بیاد همینجوری پر بشه. یه پروسه‌ای داره، یعنی اون تالنت میتونه کوالیفاید بشه، میتونه دستچین بشه، بعد بر اساس نیاز اون بیزینسه مچ میکینگ اتفاق بیفته. میگم یعنی جالبه که این اتفاق داره میفته، یعنی بر اساس نیاز اون کمپانیه. مثلا ببین الان موضوع هایرینگ خیلی موضوع جالبیه، هرچند که من معتقدم خیلی زود اصلا AI احتمالاً نمیدونم چقدر موافقی HR رو دیسراپت میکنه. ببین الان چجوری تو الان یه نفر میخوای هایر کنی، حداقل مثلا تو کمپانیایی که من بودم، حالا مثلا مثل حالا این کمپانی‌ها، مثلا فکر کن ما یه نیرویی میخواستیم دیجیتال مارکتر، بعد میرفتیم به تیم HR میگفتیم خب اوکی این جاب دیسکریپشنشه، این ریکوایرمنتشه، میخوام اینا رو داشته باشه، با این ابزارا کار کرده باشه، بلا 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 بلا. اینو میدادیم به تیم HR، تیم HR میومد میرفت توی حالا این پلتفرمایی مثل حالا جاب اینجا، ایران تالنت، جاب ویژن، ایکس ایگرگ، اینا رو پست میکنه. بعد یه سری رزومه میاد، اون رزومه ها میان در واقع یه فیلتر روشون انجام میشه، یه شورت لیستی میشه به هایرینگ منیجر داده میشه، دوباره اون میاد یه شورت لیستی انجام میده، دوباره اینو محدودترش میکنه، بعد میگه اوکی حالا این 3 نفر رو برای من یه اینترویو ست کن، حالا تازه بره تو اینترویو.
اینترویو مثلا 3 تا جلسه 2 ساعته مثلا اینترویو بره، کالچر فیتش رو چک کنه، نمیدونم اسکیل ستش رو چک کنه، پروژه تعریف کنه، تاسک تعریف کنه، بلا بلا بلا، تا برسه به اینکه اوکی حالا به این جاب آفر بدیم. به نظرم کل این پروسه رو میتونه احتمالاً خیلی زود AI تیک اوور کنه، یعنی از همون اول زنجیره تا آخرش. حالا اینکه کی این اتفاق بیفته اینا رو کار ندارم، چون گفتی بحث اینکه دقیقاً با این تولا کار کنه این میخوام بگم همین الانش داره این اتفاق میفته. یعنی مچ میکینگی که مثلا این بچه‌ها دارن انجام میدن، مچ میکینگی که داره تا یه پروسه‌ای هدکر رو حداقل یه شورت لیست نزدیکتر به اون هایرینگ داره بهشون در واقع میده. ولی من کاملا حرفتو میفهمم و 100% موافقم و دمت گرم سهیل. ببین تو الان تو طبقه 16 ببین ما نداریم پادکست، اصلا اولا اینکه پادکست فارسی خیلی کمه و پادکستی هم نداریم، نه اینکه نداریم، ما خیلی کمه که انقدر بتونی با ترند روز خودتو آپدیت نگه داری. به نظرم این کاری که تو داری میکنی و خیلی هم حول محور AI و هوش مصنوعی داری بیشتر صحبت میکنی با بچه‌هایی که هستن، خود ماها خیلی آپدیت میمونیم روی این موضوع و این حتی کمک میکنه بچه‌ها در ادامه انتخاب کنن احتمالاً به کدوم سمت و سو بخوام برن و تو هم به نظرم داری اون چراغی که هیچی، به نظرم یه نور خیلی خوبی انداختی روی اکوسیستمی که توی ایران هست و به سهم خودت این کار رو خیلی تمیز انجام دادی و واقعا دمت گرم. دم خودت گرم. ببین آخه واقعا هم دنیا الان، ببین چون من الان یه حرفی میخوام بزنم و اونم نکتهش همین بود که الان هر چقدر شرایط توی ایران سخته، به موازاتش الان اتفاقاتی که دنیا میفته این ورم همین اتفاق افتاده. یعنی همین قدر که الان پیدا کردن شغل در ایران چالنجینگه و به اصطلاح دنگ و فنگ داره، این ورم الان داره، میدونی؟ چون واقعا یهو به سرعت تمام شغلای آدما عوض شد، دیگه هم به درد نمیخوره، میدونی؟ یعنی من واقعا خودم دارم میبینم دیگه، یعنی واقعا کلا ببین تو دیگه خودت هم تجربه کردی دیگه، توی کمپانی 100 نفره کل کمپانی رو 5 نفر میچرخه، یعنی 5 نفر دارن جور 95 نفر دیگه رو میکشن، 95 نفر دیگه فقط دارن 10% کارا رو انجام میدن، 5% دارن 90% کل کارا رو دارن انجام میدن. اصلا اون قانون 80-20 که توی هر نوع کانسپتی یه جوری جواب میده، تو اینجا هم جواب میده دیگه. 80% کارا توسط 20% آدما داره انجام میشه. و الانم به نظر من دوباره قانون 80-20 رو تو میتونی بس بدی تو این دنیای AI. و حالا AI هم ترسناک هم هست آخه، میدونی؟ یعنی واقعا یه جورایی هم اصلا نمیدونی چه اتفاقایی داره میفته. حتی میگم الان ترافیک وب، من اصلا بحث تالنت و شغل رو بذار کنار، میگم یارو 40 ساله روی اینترنت و وبسایت داشته، ویکی‌پدیا الان زیر فشار آجی، ویکی‌پدیا ترافیکش افت کرده، مشتی رو دونیشن بوده، میدونی؟ الان اصلا اینجوری که آقا من 50% ترافیک ویکی‌پدیا از بین رفته، میدونی؟ و واسه یه مقداری همه چی چالنجینگه. حالا تو به کل الان ایمپلوی ویکی‌پدیا باید با جا جمع شن، میدونی؟ آره ولی قبول داری، یعنی باز تو خودت تو طبقه 16 با حالا این کامیونیتی صحبت میکنی، همیشه میگی این تهدید و فرصت با هم هست. یعنی هم قسمت دارک سایدش هست، هم قسمت امید بخشش هم وجود داره. یعنی ببین، یعنی حالا همون انقلاب صنعتی رو ما بررسی میکنیم، میبینیم که خب خیلی از شغلا از بین رفتن، عوضش خیلی از شغلا تولید شدن. من داشتم توی توییتر، فکر کنم همین امروز دیروز بود، یکی از بچه‌ها توییت کرده بود، این مصاحبه مدیرعامل انویدیا رو داشت میداد و اینکه چقدر میتونه سریعتر اقتصاد رو بزرگ بکنه AI و داشت راجع به این صحبت میکرد. یعنی ببین وقتی اقتصاد بزرگ میشه، درسته مثلا تو میگی 5% نیروهای مؤثر و تاثیرگذارن، 95% دیگه شون دارن مثلا چه میدونم روی موج اون 5% کار میکنن. در حال دارک سایدش اینه بگی احتمالا 95% از بین میرن. خب این درسته، ولی ممکنه به نظرت مثلا یه فرصتی به وجود بیاد که اون 95% احتمالا یه جای دیگه پتانسیلشون توی اون فرآیندی که ساخته میشه آنلاک بشه؟ نه 100%. ببین حتما که همینطوره، ولی یه نکته که وجود داره اینه که ما الان یه مقدار خیلی کلی داریم راجع به
آدم‌هایی که دنبال کسب درآمدن و این اتفاق یعنی اون بالا یه کسیه که حالا یه تک نفریه که حالا وضع مالی بدکی هم نداره، آدم پر انگیزه هم هست، خودش هم میخواد آپدیت بکنه. ما الان همه 6شون گروه نوشونه آخه الان میدونی، و تو این 8شون گروه نوشونه. آره 6 دیگه منظورم خیلی پایین اومدم اتفاقا. دیگه 8 رو خیلی وقت پیش گیر بودن، الان دیگه به 7 و 6 رسیدم. واسه همین به نظر من یه مقداری وقتی یعنی من مثلا بعضی با مامانم صحبت میکنم مثلا اینطوریه که دیگه آدمام خیلی تنبلن، اینه میگم باشه مامان حرف درسته ولی نمیتونی و به کل کره زمین بگی تنبل، میدونی به هر حال از این درصد یه درصدی به هر حال همینن دیگه، چجوری میشه مشکل رو برای اونها هم حل کرد. و الان خیلی از آدما و بعضیام خستن آجی رو این همه رفته دانشگاه، الان وقت درآمدزاییش دوباره باید بشینه درس بخونه. ولی این دنیا همینه، یعنی من میپرسی که من از زمانی که کارو شروع کردم تا الان همچنان دارم درس میخونم، دارم یاد میگیرم دیگه، میدونی، یعنی منم دیگه اون آدمی نیستم که قبلا مثلا ریونو ران کرده یه اسکیل ست دیگه داره، اصلا نه اون سافرا رو دیگه بلدی، نه اون سافرا دیگه اصلا وجود داره، نه اون روشا دیگه وجود داره، اصلا کارهای دیگه مده الان مثلا، میدونی باید درست بلد باشی و این داستانا. ببین یکی از داستانایی که گفتی یه سوال پرسیدی، گفتی مثلا تو خیلی جا رو عوض کردی یا مثلا تو این 10 سال اخیر 4-5 جا بودی. ببین نکتهش همینه، یعنی تو هر اینداستری که میری، تو هر صنعتی که میری انگار یه چیز جدید یاد میگیری. یعنی ببین من خودم نمیتونم اینو خیلی درک کنم که چی میشه مثلا تو 8 سال 10 سال تو یه صنعت بمونی. داریم بچه‌هایی که مثلا از همون 8 سال پیش 10 سال پیش توی حالا این کمپانیایی که سروایو کردن و بزرگ شدن، مثل اسنپ، مثل دیجیکالا، مثل نمیدونم حالا شرکت‌های دیگه، خب از یه لایه کارشناس موندن بعد به لایه سی لول رسیدن. خب این پروگرس، این پیشرفته، یعنی مونده، ایول باحاله. ولی حالا درست داینامیک اون اکوسیستمی که توش هم هستی توی صنعت تو هر سال عوض میشه دیگه. مثلا من یادم اسنپ خب با یه تاکسی شروع کرد، بعد فود اومد، بعد ایکس اومد، ایگرگ اومد، فلان. خب این خودش تجربه است و این دتس اوکی. ولی اینکه تو صنعت‌های مختلف رو میری میبینی، تو توش یه اصلا نوع مارکتینگ عوض میشه. تو فکر کن مثلا زمانی که ما ریحون بودیم خیلی مس مارکتینگ بود، تو برو هر چی میتونی نصب اپلیکیشن بگی، تو هر جور میتونی مثلا دیجیتال ادز برو، اس ای او کار بکن، گوگل ادز برو، فلان فلان فلان. ولی یهو میری مثلا توی اینداستری مثلا یه کشمونی که داره نیش مارکتینگ میکنه، خب بعد خیلی مثلا جنس کاربراش کسایی هستن که مثلا دغدغه‌های احتمالاً اولی زندگی ندارن، براشون خیلی مهمه که کشاورزه چقدر مثلا زندگی خوبی داشته باشه. اصلا نوع مارکتینگ عوض میشه کامیونیتی بیس مارکتینگ. یه وقتی اصلا میری توی بیزنس بی تو بی، یعنی اصلا شکلش یه شکل دیگه است. و بعضا اتفاق تو هم الان گفتی اسکیل ست هم عوض شده، اصلا من سوال یه چیز دیگه ایم. خب این عوض کرد، یعنی دیدن این چیزهای مختلف خب قاعدتاً تو رو تغییر میده. یعنی اتفاقاً به نظر من برای خود من قشنگیش این بود که رفتم مثلا صنعت‌های مختلف رو دیدم و اصلا نوع مارکتینگ متفاوت توی صنعت‌های متفاوت، نه اینکه تو بری یه کاری رو همونو هی تکرار کنی، کپی پیست کنی. اصلا این شکلی احتمالاً تو خیلی یاد نمیگیری. برای خود من هم سوال همین جوری بوده، یعنی بری توی یه کاری بعد حتی بلدش نیستی، بری انجام بدی یادش بگیری، بری انجام بدی یادش بگیری. به خاطر همین خیلی این کانسپت انجام دادن و یاد گرفتن با همو بیشتر میپذیرم تا اینکه تو صرفا بری یه تئوری یاد بگیری بعد حالا بری به منصه ظهور برسونیش، یا نه بدون داشتن حالا اون بک‌گراند تئوریه یا بیسه بری کارهایی رو آزمون خطا کنی، بعد یه باجتی رو مصرف بکنی، بعد ولی خب حواست باشه دیگه، هزینه و فشار این داستان یادگیری این آدما به شدت فوق العاده زیادی افتاد رو دوش استارتاپ ها. ببین به هر حال من داشتم اتفاقا چند وقت پیش برای یکی از بچه‌هایی که با نادر که تو تیم فروش خودمونم بود داشتم صحبت می‌کردم و اونم کاناداست، داشتم صحبت می‌کردم. بعد بحث اصلا همین شد که ببین الان تو بهش فکر میکنی یه سری جاش خنده داره، ولی اگه یادت باشه تو موقعی که میخواستی سفارش آنلاین غذا رو بیاری توی ایران، بحث اصلا این بود که آقا اون رستورانه اصلا به اینترنت وصل نیست، باید میرفتی اینترنت براش وصل میکردی، باید میومدی مثلا یه پنلی، یه آیپدی، یه دیوایسی، یه اندروید چیزی براش بذاری بتونه دریافت سفارش بکنه. تراکت من اتفاقا میگم تو گفتم چقدر تبلیغ ساختیم،
برای فرهنگ سازی کمپینای ما مبارزه با تراکت بود. یعنی ما تم کمپینامون تلفن و تراکت. آره تلفن و تراکت بود. میدونی داشتیم فرهنگ سازی میکردیم و تمام استارتاپ شکننده‌ای که یه پول خیلی محدودی داره، خیلی سریع باید بیاد چیز خودشو نشون بده، حالا هزینه‌اش رفته داره برای کالچر آدما داره میجنگه، برای تغییر فرهنگ، برای تغییر یک رفتاری که قبلا داشته انجام می‌شده. به قول خودت دونه دونه بچه‌ها رو بخوای هایر کنی، ترینشون کنی، بهشون بگی روشت صحیح اینه، همه اینا رو از یکی دو سه نفر آدمایی که احتمالاً تو فاوندر بودن انتظار داریم. در صورتی که مثلا من وقتی تو کانادا مثلا تجربه، مثلا چرا من خودم جرئت کردم که مثلا برم مثلا کمپانی بزنم و فاوندر یه کمپانی باشم، به خاطر اینکه تو استارتاپ هایی که قبلا جوین می‌شدم می‌دونستم که آقا اینجا هم خیلی همچین تمام آدمایی که تو اگر مثلا کمپانی تو از یه حدی رد کردی و بعد یه حد خوبی رو رد کردی، تونستی یه مقداری اون MVP تو ببری جلو، دیگه مارکت رو بگیری و اینا، بعدش تو میرفتی یه آدم حرفه‌ای رو استخدام می‌کردی، مثلا میومد کال سنتر تو با آدم با تجربه‌ای که بود برات ستاپ می‌کرد، میدونی، یا میرفتی یه مارکتینگ دایرکتوری میآوردی که میگفتی که آقا تو بیا دیگه برو مارکتینگ من ردیف بکن. و این اتفاق کمتر تو ایران اتفاق افتاد، به خاطر اینکه کمتر آدم اکسپرتی پیدا می‌کردی. یعنی فاوندره باید همه چی رو بلد می بود و به قول خودت بچه اولیه هم که داری تو تیم مارکتینگ میاری، تو هم تازه دارن اولش یاد میگیرن و این چالنجایی بود که برای همه اتفاق افتاد. میدونی واسه همین یه جوری هم همه چی داره به سمت سوپر اپ شدن اینا، حالا جدا از بحث مارکت و اینا که میطلبه، ولی اینجوری که آقا همون تیمه فقط میتونه دوباره یه کار دیگه رو اکزیکیوت کنه تا بری یه تیم خیلی جدید براش بیاری. ببین درسته، یعنی توی ایران سراوا و فکر کنم راکت اینترنت بزرگترینایی بودن که اومدن اینو ساختن دیگه. یعنی این حالا اینوستمنت رو آوردن، پول رو آوردن، آدمای با تجربه رو آوردن، نالج رو آوردن و به نظرم خیلی کار خفنی بود. ولی الان شکلش خیلی عوض شده سهیل. یعنی ببین تو تجربه خود من و این حالا داستانی که اتفاق افتاد و حالا این شکایتی که اتفاق افتاد، ببین دیگه چیه قضیه این شکایت؟ اصلا یکم تجربت هم از این مجموعه گل رنگ رفتی هم بگو، یعنی برای من جالب بود. هنوزم بکنم صحبتاش حل نشده، یعنی برای حال یه گل رنگ نامی به وجود اومد، کلی استارتاپ ها رو اکویر کرد خرید و هنوزم بحث هست که آیا یه همچین موو بزرگی از یه شرکت سنتی این چنینی برای اکوسیستم استارتاپ مناسبه یا نه؟ ببین یکی از آخرین خبرهای خوبی که ما توی اکوسیستم شنیدیم IPO شدن تپسی بود به نظرم. و بعد از اون من یادم نمیاد مثلا یه خبر خوبی شنیده باشیم. البته یه جایی این خبر خوب تلقی میشه، جام خبر خوش. حالا من برداشت خودم آره من برداشت خودم میگم و احتمالاً برداشت غالب احتمالاً بچه‌ای که توی اکوسیستم هستن. اتفاقی که افتاد خب IPO شد و بعد گروه سمتی گلرنگ اومد تپسی رو خرید و رفت دنبال این که اکوسیستم ای کامرسش رو بسازه و تبدیل بشه به یک سوپر اپلیکیشنی احتمالاً مثل اسنپ که بتونه در واقع این مارکت رو هم توش در واقع ورود بکنه. یعنی احتمالاً یه سری شرکت‌های سنتی داره و داشت و اینکه بتونه یه زنجیره‌ای بسازه احتمالاً. خب یه سرویس دلیوری فکر می‌کنم داشت به اسم زپ که الوپیک رو خریدن، مرج شد با الوپیک و خب سفارش‌های اوکالا رو می‌برد به صورت خاص، سفارش‌های مجموعه‌های افق کوروش، یعنی یه زنجیره تأمینی به اسم افق کوروش داشت که تو کل ایران بود، یه سیستم دلیوری هم داشت، یه پلتفرمی راه انداخت به اسم اوکالا و اومد سفارش سوپرمارکتی آنلاین راه انداخت. با این شروع کرد گروه صنعتی تا جایی که من یادم میاد. فکر کنم راجع به اینم صحبت شد توی اپیزودهای قبلیت. منتها اینطوری بودن که احتمالاً کار خیلی هزینه بری بود و مثلا هزینه‌های هنگفتی داشت که این ساخته بشه. اوکی حالا یه تپسی هست، بریم اون تپسیه رو بگیریم و از حالا یوزر بیسش شروع کنیم، به اصطلاح وقتی سرویس ونچر اضافه کنیم مانیتایز کنیم اون یوزرها رو دیگه. یعنی اصلا فلسفه سوپر اپ این شکلیه که تو یه یوزر پول گنده ای رو با یه بیزنسی که احتمالاً خیلی راحت ترکشن میگیره و خیلی راحت یوزر میاد توش و استفاده میکنه، مثل راید هیلینگ یا حالا همون تاکسی اینترنتی، میتونی جذب کنی مثل یه پاساژ دیگه، پاخور بگیری واسه اون مثلا محصول اصلیت، بعد حالا شروع کنی 4 تا مغازه هم کنارش بزنی و تبدیلش کنی حالا به یه پاساژی که پول بیشتری بتونی از
اون چرخه در واقع LTV بیشتری بتونی از همون یوزر پول بگیری. و این شد فکر میکنم این برداشت منه، فکر میکنم این شد که گروه صنعتی به اون سمت رفت که تبصره رو بگیره و به سمت سوپر اپش بکنه. اما الان سرویس های تقریبا همون سرویس هایی که اسنپ داره رو هم اضافه کرده. ببین نکته چیه، چی شد به اینجا رسیدیم؟ یعنی این اتفاق خیلی باحاله، یعنی اکوسیستم به جای یه تک پلیر بودن الان دو بازیگر شده و این خیلی اتفاق خوبیه و دمشون گرم. یعنی این هزینه رو کردن، این پول رو گذاشتن و به عنوان یه ونچر کپیتال بیان این کارا رو بکنن، خیلی قشنگه و به نظرم این یه خبر خوب بود برای اکوسیستم استارتاپی. ولی نکته‌ای که وجود داره اینه که الان ببین الان یه ذره شرایط کشور شرایط نرمالی نیست. یعنی تو میگی این سرمایه گذاری و این پول رو استارتاپ ها گذاشتن، این هزینه رو استارتاپ ها کردن که این نالج ساخته بشه، کاملا درسته و خیلی کار ارزشمندی هم هست. ولی الان یه اتفاقات دیگه داره میفته. یعنی تو یا باید بری توی یکی از این هولدینگ‌ها دیگه، تو کلا تو اونجا بمونی، یا اصلا بری یه اینداستری دیگه. بعد ما داریم راجع به کلا چند تا مثلا تک استارتاپ صحبت میکنیم که میتونه سروایو کنه. حالا فکر کنم این قرارداد رو حالا بشه یکم روش حرف زد داد. یعنی میتونین شما بررسی کنیم. میگم اون قرارداد نان کامپیت یه چیز استانداردی قدیم بوده، حالا توی ایران یعنی کپی پیست شد از این ور. چون اینجا مثلا تو اگه فیسبوک باشی یا نمیتونی بری ایکس، تمام برای علمشو داری، نالجشو داری، از اسرار بیزنس خبر داری، از تکنیکا خبر داری، یه همچین فلسفه‌ای داشت. ولی حالا تو ایرانی که کلا 10 تا کمپانی که این 10 تا مال دو نفرن، خب واقعا یا باید اینجا کار کنی یا اونجا کار کنی، نمیشه دیگه. ولی مثلا فکر کنم قرارداد محرمانگی رو یه طور دیگه ای میشه امضا کرد، نه که نان کامپیتش بکنی. آخه الان شرایط اینجوریه که ببین الان واقعا در همین حده، اینو میخوای امضا کنی یا مثلا میخوای همینی که هست. بعد خب بابا طرف خب داره کار میکنه، میخواد پول در بیاره، مجبور اون امضا بکنه، میدونی؟ و الان آپشنای زیادی هم نداره و واقعا یه مقدار ظالمانه هست. یعنی تو بی آنست ببین من اینو میفهمم. یعنی تو اگه داری مثلا چه میدونم توی سرویس ای کامرس کار میکنی، تو ای کامرس رقیب آقا تا 2 سال نمیتونی بری، این کاملا اصلا مشخصه، یعنی منطقش مشخصه. ولی اینکه مثلا تو داری توی یه چه میدونم سرویس سفارش آنلاین غذا کار میکنی، بعد توی یه وی او دی رقیب نمیتونی بری، آخه چه ربطی داره؟ اون داره یه کار دیگه ای میکنه، اون داره یه کار دیگه ای میکنه، میدونی؟ اصلا اینشو من نمیفهمم. حداقل اگه تو میتونی اصلا به من بگو این منطق وجود داره تو دنیا یا نه. اینو بذاریمش کنار. ببین یعنی این قرارداد رو میذارن جلو، همینی که میخوای هست و دیگه تو یا نباید بری اونجا یا مثلا بری توی صنعت دیگه ای اصلا که توی این هولدینگا نباشه. چه میدونم بری توی یه چی بگم آخه مثلا یه سایت مثلا موزیک فروشی که اینا حد توشون نیست مثلا، یا اینکه باید تو اونجا بمونید و پیشم به تنت بمالی. و الان نراتیو این شکلیه. حالا من که میدونم مثلا احتمالاً دادگاه‌ها و قاضی و اینها تهش توی ایران اینجوریه که تو میتونی قانع کنی دیگه. مثلا من سر این موضوع وکیل دارم و دارم با وکیل این موضوع رو پیش میبرم و میدونم تهش احتمالاً اتفاقی نباید بیفته، چون اصلا ضرر برای خود اون اکوسیستم میشه، کلا اکوسیستم از هم میپاشه. یه چیزی ولی بهت بگم، من الان باز دارم نگاه میکنم این ببخشید واسه طرف این دیتایی که تو داری میگیری، این بند عدم رقابت یا حالا همون نان کامپیت توی قانون ایران، توی قانون کار ایران خیلی قابل دفاع نیست مثل آمریکا و اینا. یعنی اگه ازت شکایت شده درصد خیلی بالای شکایت تو برنده میشی، چون اینا نمیتونن خیلی اجرا کنن این نان کامپیتی که داری میگی. بعد اصلا هم میگم نان کامپیت که بهش میگن جنتل اگریمنت، یعنی اگریمنت آدم حسابی بازی باشی، اونم خود کمپانیا با هم دیگه مثلا اپل میره با ادوبی مثلا دست میگه آقا از آدمای هم دیگه هایر نکنیم، از آدمای دیگه از هم دیگه استخدام نکنیم دیگه، رو نمیندازتش رو بند فرد. واسه همین آره شاید مثلا اینم مثل همین داستان کارهایی که اسنپ کرده بود که رفته بود رقابت رو سخت کرده بود برای تمام پلیرهای دوم، یواش یواش اینم باید یکی زور بزنه و اینا رو از توی قراردادهای جدی بکشه بیرون. آخه ببین نکته چیه، یعنی برای خود من یه مقدار جای سوال اینه که چرا فقط تو لایه مثلا
کارمندا این اتفاق میفته. ببین تو مدیر عاملایی رو میبینی که توی مثلا اون هلدینگ بوده اومده توی این هلدینگ بوده رفته توی اون یکی، یا از اینجا رفته اونجا. چرا اصلا روی اونا اتفاق نمیفته؟ دلیلش که به نظر من معلومه، یعنی آخرش به نظر من دلیلش یه ترمی بوده که حالا هر کم خوشش اومده کرده تو قراردادش. دلایلش هم فکر کنم خیلی سخت قابل فهم نباشه، ولی وقتی میفهمی با توجه به شرایط کشور ترمای غلطیه، شاید وظیفه تو من اینه که بتونیم اینا رو بولدش کنیم و یواش یواش این قوانین رو تغییر بدیم دیگه. همونطوری که اون داستان اسنپ گفتم دیگه باعث شده بود که تمام قراردادها رو خیلی اکسکلوسیو ببنده و همین الان هم مگه همین اتفاق برای همین چیز نیفتاده بود، برای تپسی فود و اینا که الان اونا هم نمیتونن اکسپند بکنن به خاطر اینکه دوباره همون قراردادها رو دارن. میدونی قراردادهای خیلی فوق العاده اختصاصی رو دارن. الان حتی دوباره دیدم یه نامه دیگه از یه کمپانی حتی رأی شورای رقابت اومد یعنی ولی 10 بار این رأی اومده. 10 بار من از موقعی که از ایران اومدم بیرون همه برنده میشن، چه اتفاقی میفته، ولی باز دوباره داره اسنپ همون کارو میکنه که یه مقدار پیچیده است. حالا منم اطلاعی ندارم، نمیدونم چه شکلی داره اون اتفاق پیش میره، ولی منم شنیدم رأی شورای رقابت اومد و یه جورایی اون حالا به ظاهر اون انحصاره رو برداشت. بعدش من حالا یه سری داستانا رو میدونم به وقتش، حالا اونا رو من میگم، یعنی آدمش که احساس کرد وقتش صحبت کنه راجبش، اینا هم اون پشت مشتا میرن دیل میل میبندن. یعنی اگه برنده هم میشن، برنده رو یه جوری دیگه بردن. یارو گفته من اینو بیخیال میشم، تو ببر، ولی اینجا باید این کارو بکنی. آره میفهمم چی میگی. خلاصه ببین نکته اینه که نه تنها خود این حرکت درستی به نظر من نیست، حداقل احتمالاً به نظر جامعه عموم هم این درست نباشه. توی این شرایط که دیگه اصلا خیلی بدتره. یعنی واقعا من میدونم توی بعد از جنگ قراردادایی حالا دو طرف داره این اتفاق میفته. یعنی الان من فکر میکنم فقط به یک هلدینگ خاص محدود نیست، یعنی اون یکی هلدینگ هم اومده همون حرکت رو دوباره داره میزنه و دیگه تو این شرایط دیگه واقعا یه مقدار عجیب غریب تر میشه. حالا انیوی به قول تو وظیفه ماست که راجع به این موضوع صحبت کنیم و یه مقدار حداقل یه هولی بدیم که این قضیه یه ذره بهتر بره جلو. آره محمد، بسی لذت بردیم. من امیدوارم که بیشتر شرایط ایران هم واقعا سریع روبرا بشه و ایشالله اگرم میری به سمت اون ایده رو نه به خاطر محدودیت ها، بلکه به خاطر اینکه ایران سوراخش به دنیا باز شده و دیگه میتونه با دنیا راحت کار بکنه، از اون زاویه اتفاقی افتاده تا برعکسش. و میدونم الان هممون الان یه لنگ و پا در هواییم که اصلا نمیدونیم قضیه چیه. اصلا الان شبیه یه دکمه پاز میمونه، میدونی، انگار مثلا دقیقه 70 فیلم یهو همه چی وایساده نمیدونیم چی شد، میدونیم. و من میدونم که چقدر شرایط عجیب غریب و سختیه تو ایران الان، ولی امیدوارم که همه چی به زودی درست بشه. دمت گرم، خیلی حال کردم. دم خودت گرم. سوال ببین من یه چیز آخرش رو بگم. ببین این شرایط سخته رو من نمیدونم تو چقدر با این موافقی. یعنی دقیقاً اون جایی که تو احتمالاً بیشترین سختی رو داری میکشی، احتمالاً یه فرجی بعدش حاصل میشه. یعنی ببین این قانون طبیعته به نظر من، و اون جایی که تو داری خیلی عذاب میکشی و فشار داری و اون تاریک ترین نقاط وجودت داره آسیب میبینه، اونجاست که تو احتمالاً یه نوری میبینی. مثلا حالا مثالشو میزنن دیگه، مثلا اون لحظه‌ای که سحر میشه قبلش تاریک ترین نقطه‌ایه که بوده و به نظر من الان تو اون شرایطیم و حداقل من بهش امیدوارم. شاید مثلا بهش بگیم خیلی خوشبینیه زیاد از حد یا هر چیزی اسمشو بذاریم، ولی به نظر من یه مقدار داریم به اون تاریک ترین نقطه میرسیم که احتمالاً بعدش یه سحری، یه فرجی، یه شکوفایی چیزی حاصل میشه. و دم خودت گرم، مرسی که این فضا رو دادی و صحبت کردیم. منم خیلی حال کردم دیدمت بعد از مدت. سوی آره منم خیلی خوشحال شدم دیدمتون. ببین همون دیگه، از تا زمانی که نمیری، این در همه چی صادقه، میدونی، تو استارتاپ فقط نباید بمیری، میدونی، توی پوکر فقط نباید از بازی بری بیرون، میدونی، تو همه چی تا زمانی که تو بتونی خودتو نگهداری، به قول خودت آخر یه فرجی اتفاق میفته. به قول نیچه اون چیزی که تو رو نکشه احتمالاً قوی تره. آره 100% همینطوره. دمت گرم محمد سمیع. دم خودت گرم. مرسی سهیل. قربونت برم. چاکری. مخلصم. قربونت. خداحافظ.